واروژان یک سوال بود، یک پرسش بود. فراتر از عرصه آهنگسازی یک پرسش فرهنگی بود. آهنگساز ذهنیت ساخت موسیقی برای تصویر نداشته، یک کار تجربی کرده، درود بهش. در اکران اول موسیقی فیلم نیست. از تابستون 1349 اکران دوم قیصره که حالا صحبت موسیقی هم میاد وسط. شما به طور مشخص در سال 54 حجم، میزان رکود و کمکاری ترانه رو میبینید. به یک جایگاهی میرسه که ما الان که تاریخ رو مرور میکنیم دیگه فراتر از ترانه شاخص اون دورانه، شاخص هنر به اصطلاح معترض اوایل دهه 50. ببینید در مورد موسیقی فیلم خیلی رک بگم. در موسیقی فیلم آقای منفردزاده ساحتی رو بهش دست پیدا کرده که کسی بهش نمیرسه به نظر من، که مگر میتونه انقلاب بکنه، چه نقشی در انقلاب داره. از یک نگاه خب مگه میشه اون اتفاق گنده رو با یه ترانه رقم زد؟ به قول خود آقای منفردزاده چرا ما الان ترانه بسازیم رقم نمیزنه؟ الان قسمت جذاب مجلات فرهنگی ما، پادکست های ما، تولیدات فرهنگی بخوایم بگیم بازخوانی گذشته است. ما چیزی الان نداریم. ما در لحظه هستیم که اگه اشتباه نکنم گرامشی گفته، میگه کهنه دیگه کار نمیکنه، نو هم نیومده. در لحظه بحران هستیم واقعا. اول که خیلی خیلی ممنونم که قبول زحمت فرمودین اومدین که این گپ رو با هم بزنیم در مورد موسیقی ایران. من الان سریع وارد سوالام بشم یا دوستان یه معرفی چیزی؟ من میخوام قبلش تشکر کنم اصلا، چون تو تشکر کردی. نه اتفاقا من سپاسگزارم از شما در این دوره زمانه‌ای که در واقع یک همیتی از جانب رسانه‌های رسمی وجود داره برای ندیده گرفتن کارهای به اصطلاح فرهنگی که میتونه خوب باشه میتونه بد باشه، با هر میزان در واقع کیفی که باید ارزیابی بشه و ارزش گذاری بشه. دوستانی مثل شما که در واقع در جهان موازی رسانه‌های رسمی دارن کار میکنن، در واقع همدیگر رو پیدا میکنیم و به معرفی کار هم میپردازیم. برای من از شما سپاسگزاری میکنم. از طرف اون کسانی که وظیفه اصلی دارن برای پرداختن به این مسائل هم از شما معذرت خواهی میکنم. نه آخه واقعا مهمه، خیلی مهمه که اتفاقایی داره میفته که سال هاست خواستن نادیده بگیرن، ولی الان خب این پلتفرما باعث میشه که ما بتونیم یکم بی‌واسطه تر یه چیزایی بریم سراغشون، چه در مورد حالمون چه حتی گذشتم. من اولین سوال اصلا از همین قضیه شروع میکنم، اینکه چرا حسین نصاران رفت سراغ پژوهش موسیقی؟ یعنی این برای من خودم خیلی جالبه و خب پژوهش موسیقی در ایران خیلی کار سختیه. وقتی به سمت قبل از انقلاب میریم خیلی سخت‌تر میشه و 4 تا کتاب خیلی خیلی جالبم در آوردین شما. اولیش که باران عشق گفتگو با ناصر چشم‌آذر، دومیش کتاب واروژان که اصلا یه پروژه تحقیقاتیه و 2 جلدی که تا الان فکر کنم جلد سوم داره دیگه، کتاب چهارم داره شناسنامه اسفندیار منفردزاده که جلد دومش هم به تازگی چاپ شده. یه توضیح در مورد این پروسه پژوهش چی شد وارد شدین؟ واقعا وارد شدنی نبود، یعنی بودم دیگه. اینجور کارا رو به واسطه این که از جنس علاقه است، شما در هر لحظه از زندگی تا یه کاری رو علاقه داری یه جای این پروسه قرار داری. وقتی برمیگردی نگاه میکنی احتمالاً در همون کودکی هم داشتی یه کارایی میکردی ولی در مقیاس همون کودکی با همون میزان دانش. بنابراین من جایی واردش نشدم، واقعا بودم، مدام پیگیرش بودم. مهمترین مسئله واکنش دادن بود نسبت به این چیزی که من از قدیم دوست داشتم، لایه‌های دیگه‌ای رو ازش درک می‌کردم، میفهمیدم که فراتر از آن چیزی که به اسم به اصطلاح هنر عامه، سرگرمی عامه، ترانه، انواع اسمایی که تقلیل میده جایگاه رو، در واقع فراتر از اون من درک میکردم عمق بیشتری داره. درک میکردم به واسطه ارزیابی و زیبایی شناسی میشه در موردش بیشتر صحبت کرد و هیچ وقت چیزی پیدا نمیکردم. این که میگم هیچ وقت چیزی پیدا نمیکردم، واقعا چیزی پیدا نمیکردم. من انسان پیگیری بودم و آن میزانی که میتونستم خوندم، جستجو کردم، چیزی پیدا نمیکردم که اینها فراتر از یک تولید پاپیولار و سرگرمی و اینجور موارد در واقع در عرصه هنری جایگاهی دارن.
یک کار هنری محسوب میشن. طبعا کار هنری تولید منفی داره، تولید خوب داره، تولید بد داره، همچنان که کارخونه هم به همین ترتیبه. من در واقع مدام در حال این به اصطلاح جز و پر زدنه بودم که یه لایه‌های دیگه‌ای داره، میشه در واقع زیبایی رو با اینها هم تجربه کرد، از اینها هم داشت. از یک جا به بعد دیگه مسئله اومد به این سمتی که بذار خودم یه کاری بکنم. و موقعی که در واقع خب قبلا می نوشتم، خیلی دوستا تو مجلات دانشجویی می نوشتم، تو صحبت ها سعی می کردم کاری بکنم، تو مجلات بعضا می نوشتم. زمانی که سال 91 اواخر 91 من امکان کار با آقای چشم آذر برام به وجود اومد، در واقع یک لحظه برگرد گذشته رو نگاه بکن در مورد آن چیزی که بهش میگیم موسیقی پاپ و آن چیزی که بهش میگیم ترانه پاپ. من به اسم قائل نیستم، ولی فعلا برای که در واقع زبان مشترک برسیم، آیا کتابی داشتیم؟ آیا کار جدی شده بود؟ هیچ کدوم از کارهایی که شده بود اصلا نمیخوام تقلیل بدم، ولی یه کار منسجم که در واقع در این رابطه باشه و از یک سطحی پایینتر نباشه، یک سطحی باشه که یک مخاطبی که فراتر از علاقه مثلا به ترانه باشه بخونه بگه او یه جایی از گذشته منو داره پاسخ میده، از حیطه در واقع پاورقی و خاطره و اینجور برنامه بگذره، یه جایی از تاریخ ما رو که بهش نگاه نشده رو یه چراغی انداخته باشه. من دقیق یادمه موقعی که رفتم خدمت آقای چشم آذر و گفتم، ایشون خودش هم تعجب کرد. این خیلی چیز دردناک و تعجب آوری که یک در واقع هنرمند با سابقه و به شدت صاحب کارنامه و صاحب شناسنامه معتبر خودش هم در واقع فیدبک هایی که از جامعه فرهنگی و هنری گرفته به این سمته که احتمالاً اون هم به این نتیجه رسیده که آقا دیگه ما که دیگه کارمون ارزشی نداشت گویا، یا ارزشش بهتره بگیم درک نشد، اینطوری بگیم بهتره. و براش تعجب بود که فکر میکردم باز میخوام در مورد موسیقی فیلم صحبت بکنم. اما موسیقی فیلم همون قضیه صحبت خواهد شد که در مورد ترانه است. هر آنچه که در زندگی شما سهم داره، شما از ترانه اومدی در موسیقی فیلم. و خب برای ایشون یکم سخت بود و برای ایشون باور نشدنی بود و خیلی سخت راه دادن، چون اصلا تجربه‌ای نبود در این رابطه و واقعا سخت بود راه دادن ایشون. بگذاریم از اون در واقع اتفاقات توضیح چون قبلا توضیح دادم. بنابراین بله، به گمان من این بیشتر وقتی برمیگردم نگاه میکنم یک قیس کردن از این باب بود که میشه در این حیطه هم کار کرد و باید کار کرد. حیطه به زمین مونده ایه و من در کمال فروتنی و در کمال جسارت ادعا میکنم یه کاری رو کردم در این زمینه که یه کمکی فضاش باز شده و الان خوشبختانه خیلی خوب شد. من حالا چیزی که من خیلی برام جالب بود توی این پروسه این کتابا که دیدم اینه که انگار واروژان از دل چشم آذر در اومده و از دل واروژان دوباره منفردزاده انگار در اومده. اولش درست گفتی و بعدی رو نه. میدونم که رابطه با یعنی آقای منفردزاده و اصلا این منفردزاده رو قبل شما یه گفتگویی باش داشتین، یه آشنایی داشتم. فراتر از اون، از زمانی که یادمه منفردزاده رو دوست داشتم. ببین برای من در موسیقی فراتر بریم، یه کمکی بگیم در هنر، یه کمکی بریم در حیطه گسترده‌تر، کار هنری کردن در واقع برای من منفردزاده اتفاق یکه، به واسطه یه درک و دریافتی که از کاراش داشتم. برای خودم اون آموزگاری که ما مدام در واقع در ذهن خودمون داریم برای که میگیم از نظر زیبایی شناسی این منو ارتقا داد. بله، گالری نقاشی رفتم، کتاب خوندم، فیلم بسیار دیدم، اما آن کسی که باعث شد زیبایی رو بهتر درک بکنم و در واقع زبان صحبت در مورد زیبایی رو پیدا بکنم جهان کاری اسفندیار منفردزاده بود. خب طبعا به دلیلی که من به موسیقی بیشتر از همه علاقه داشتم از بین آهنگسازان اتفاق میشد. چه بسا اگر به نقاشی بیشتر علاقه داشتم مثلا اکبر صادقی می بود مثلا برای من این قضیه. به واسطه علاقم به موسیقی آن کسی که باعث شد که من متر و معیار پیدا بکنم در ارزیابی و ارزش‌گذاری کارهای موسیقایی و کار هنری و کار هنری رو از تولید هنری و تولید هنری رو از کارورزی هنر جدا بکنم، آقای منفردزاده بود. بله، نه من از این باب میگم. داشتی سوالت متوجه شدم. ببین بله، کتاب واروژان به طور مشخص از میانه کتاب ناصری چشم آذر به وجود اومد، چون مدام صحبت واروژان بود. خود من هم اسم ایشون رو زیاد شنیده بودم. این بزرگوار رو یک ساعت اسطوره‌ای داشت، همه یک ساعت اسطوره‌ای داشت. روایت های عجیب غریب که مثلا
تنها زندگی میکرد بگیر، تا اینکه شاهکاری بود تنظیم رو وارد ایران کرد. این مقوله وارد ایران کردن هم یک در واقع از اون چیزاییه که ما همه در حال چک کردن. یک دوستی هم گفت پست مدرن رو من وارد ایران کردم، مثل کفش مثلا به قول یکی دیگر دوستان. بگذریم، یک شمایلی بود که ما در صحبت با آقای چشم‌آذر داشتیم. قبلا هم برای من سوالاتی بود که مدام تعریف میشه از واروژان، اما در حدی که آقا اصلا دیگه اون که بی‌نظیر بود، اون که یک جایگاهی داشت، اون و حیف که ما چیزی نمیدونیم. در اون میانه آقای چشم‌آذر که در واقع اولین تلنگر زد و آقای محمد سریر که آقا یه کار در مورد واروژان بکن. و من دیگه آخر کتاب چشم‌آذر که داشتم کارهای ویرایش و سفاره‌ای انجام میدادم، کتاب واروژان رو شروع کرده بودم و واقعا پروژه جذابی بود. ببین یک جلدی داره چاپ 1 و 2 واروژان، کار آقای مسقالی که هدیه دوست گرامی علی بختیاری به منه. یک جلدی داره که خب احتمالاً آقای مسقالی در جریان نبوده که پروسه این کتاب چطوره. در واقع یک عکسی از واروژانشون گرفتن و کار کردن. در واقع با تاچ‌هایی، با رد انگشت‌های چهره واروژان ساخته شده. من در مورد کتاب همین اتفاق افتاد. مدام گشتم یه چیزهایی رو مثل ساختار یک تجهیزی رو که ساختار ماژولار داره، سلول هر چیزی رو پیدا کردم گذاشتم سر جاش. این سوال بعدی رو به وجود می آورد. بعد میفهمیدم که فلان کس این قسمت رو میتونه جواب بده. یه پروسه ای رو طول میکردم تا اون فلان کس رو پیدا بکنم. ایشون بعد به من اعتماد بکنه، به من پاسخ بده و موارد دیگه. این ساختار ماژولار در مورد کتاب واروژان شکل داره به یک معنا. هر آنچه که مخاطب و خواننده این کتاب در روند خوندن کتاب واروژان رو میشناسه باید تصور بکنه که من هم همین روند رو طی کردم، فقط با یک نظم و ترتیب متفاوت. یعنی اون شانس داره که یک نفر نویسنده و ویراستار اومده اینو منظمش کرده، گفته آقا لطفاً اینطوری ببینید. من در واقع همینطور گفتم او پس این بوده. بعد باز میرفتم سراغش، رها نمی‌کردم تا مرحله بعد برسه. واروژان از این حیث شکل گرفت و از این حیث یک جایگاه مناسبی هم در این عرصه پیدا کرد و بسیار بازتاب خوبی داشت. من ببینید در مورد آقای منفردزاده نمیشه اینو گفت، در مورد این چیزی که میخوام بگم، در مورد چشم‌آذر نمیشه گفت، روزی اگه در مورد آقای بیات کار بشه سوال نبودن هیچ کدوم از اینا. یعنی شما مثلا آقای منفردزاده رو میشناسی، چشم‌آذر رو میشناسی، بابک بیات رو میشناسی. واروژان یک سوال بود، یک پرسش بود، فراتر از عرصه آهنگسازی یک پرسش فرهنگی بود که این در عرصه فرهنگ ما این کسی که آمد و رفت و چنین یادگارهایی بکنه چی بود؟ این شهاب سنگ چی بود؟ اومد و رفت و ستاره دنباله‌داری که ما نورش هنوز داریم می‌بینیم. من ادعا میکنم به این پرسش پاسخ دادم. در مورد کتاب‌های دیگه‌م این نیست. من یک کار تحقیقی کردم در مورد کتاب‌های دیگه‌م، در واقع ریزکاوی کردم در مورد کارهای دیگه‌ام، یک جلوه پژوهشی انتقادی دادم به زندگی اونها، شناسنامه رو بازتاب دادم و از این کارا کردم. خوب و بدش رو باید ارزیابی بشه. اما در مورد واروژان ادعا میکنم به یک پرسش پاسخ دادم. الان دیگه میفهمیم واروژان کی بوده، آن کسی که اینقدر مهم بوده، 1356 فوت کرده در 41 سالگی، در دوره‌ای که به خاموشی تموم شده. 1 سال بعدش دیگه اصلا این عرصه ممنوع شده، اتفاق منتقل شده به 12 ساعت اونورتر دنیا، در غرب، در اون طرف دنیا، غربش هم نگیم. و ناگهان این مرد در تمام این سالها یک نسل دیگه، 2 نسل بعد از اون ارزشش رو پیدا کردن و متوجه شدن چه جایگاهی داره. نمیدونم برای کسان دیگه هم در تاریخ ما این اتفاق افتاده یا نه. در مورد واروژان اینطوریه که یک جمعیتی جایگاه این مرد رو دوباره احیا کردن و بر دوش گرفتن و خورشید آسمون نشونش دادن. ولی این که گفتم اینا انگار به ترتیبن به خاطر اینه که به نظر من اومد که اگر کتاب واروژان نبود اون وسط، منفردزاده این میزان مفصل و جزئی نگر نمیشد. یعنی اون انگار یه پله‌ای بود که باید طی میشد. ببین من منفردزاده رو در واقع یه جای دیگه هم تو مقدمه کتاب 1 نوشتم، واقعا سهم من بود انجام این کار. به واسطه علاقه داشتم و به واسطه حجم کارهایی که ازش جمع کرده بودم، کار نه به معنی کار شنیداری، ابزار شناخت، اصطلاحاً مواد، متریال، ازش جمع دستمایه. اما واقعا این چیزو نمیدیدم، اینطوری بگم زبانش رو نداشتم.
یعنی یه چیزی رو تو ذهنم بود از میزان زیبایی و در واقع تحلیل به اصطلاح هنری یا تحلیل پژوهشی یا در مورد توصیف جایگاهش، اما اون لحظه‌ای که حتی می‌خواستم در یک جمع دوستانه هم بگم واژه نداشتم براش، زبانش رو که دیگه اصلا نداشتم. به یک معنا من در واقع نمیتونستم در اون مرحله به میزان چیزی که در ذهن دارم ذهنیتم رو تبدیل به عینیت بکنم، تبدیل به واژه بکنم، تبدیل به نوشته بکنم، یعنی عینی ترین چیز ممکنه، یعنی یه قدم مونده به تصویر دیگه، نوشته منسجمش بکنم. کار چشم آذر رو کار کردم، همزمان بگم که خب کسانی هم داشتن با آقای منفردزاده گفتگو میکردن و من میگفتم که خب این دوستان انجام میدن، بعدا من یه کار مستقل انجام میدم. یک ریشخندی هم داشتم که خب شما هم انجام بدید، ولی بعدش من انجام میدم تا معلوم بشه. معمولا این کارهایی که سخته دیگه به سرانجام رسوندنش، معمولا گفتگوه شکل میگیره. کار گفتگوهای خیلی خوبی هم کرده بودن دوستان، آقای زراعتی و دوست گرامی هانی ظهیری انجام دادن، کسان دیگه هم انجام داده بودن. کارا به سرانجام نمیرسید دیگه، گرفتاری های زندگی امکان نمیده. من کتاب واروژان رو که دیگه اصلا انجام دادم، یه پروژه دیگه ای بعد واسه تو ذهنم بود. گفتم خب این دوستان دیگه کارو دارن انجام میدن و من برام نیست بپرم توی پروژه‌ای و در جریانم بودم که مثلا این جلسه مثلا در مورد فلان چیز این دوستان گفتگو کردن، کاملا از طریق خدای منفردزاده خبر داشتم. بعد از کتاب واروژان من کار جمع آوری کارهای آقای منفردزاده رو انجام دادم. باز یک ادعای اینی که برای اولین بار و هنوزم برای اولین بار مونده، کار یک آهنگساز از نقطه ابتدا تا نقطه انتها جمع آوری بشه، شناسنامش برای شناسنامه صادر بشه، اینطوری بگم، برای شناسنامه صادر بشه، تجمیع بشه، گردآوری بشه و ارائه بشه. ما در واقع پروژه سایت آقای منفردزاده رو راه انداختیم، نه الزام در حد یک سایت معرفی، در حد یک پروژه، یک نمایشگاه مجازی. همه کارهاشو از اولین کار جمع کردیم، نسخه ها رو سعی کردیم نسخه های مستر پیدا بکنیم، عکس ها، مستندات و امثال همه رو جمع کردیم و در قالب یک سایت که هر ترانه، هر قطعه شناسنامه مشخص خودش رو داشته باشه، اونو منتشر کردیم، رو سامانه های جهانی قرار دادیم که در اختیار باشه برای علاقمندان. این هم از اونجایی میاد که من موقعی که کتاب واروژان رو کار میکردم، یه لیستی داره دیگه آخر کار، جدول تنظیم ها و چیز که به نسبت کاری که مثلا در سال 95 انجام شده همچنان با دقت هست اون جدول، اما احتیاج به ویرایش داره. خب طبعا خطاهایی داره اما اشتباه زیاد نداره دیگه، در حد خط سال و اینجور برنامه هست. چیزهای دیگه هم پیدا شده که میشه بهش اضافه کرد. من اونجا مدام این حسرت داشتم خب این کارا باید شنیده بشه. حتی رفتم دنبالش که یک CD کنار کتاب بدم که در واقع وقتی مثلا میگم که فلان قطعه خب طرف بشنوه. آنچنان هم فضای یوتیوب و مجازی هم فراگیر نبود که حالا اگه یکی علاقمند باشه مثلا ترانه زندگی رو گوش بده بره یه جا بزنه سری گوش بده. این حسرت با من بود و بنابراین گفتم اگر در پروژه بعدی اگر بناس دوستان کاری در مورد آقای منفردزاده بکنم بذار من این قسمتش انجام بدم. اون که انجام شد در واقع در میانه بود دیگه. گفتم اصلا چیکار دارن میکنن بچه‌ها؟ آقا ما به این نتیجه رسیدیم که ماتریال رو همه رو بدیم به تو که کار انجام بدی، کار رو فاینال بکنی. خب شرط گذاشتم گفتم به طور مطلق دیگه باید کار من باشه، یعنی آن چیزی که دادن در همین مرحله باید تموم کنن، سلیقه و روش کار روش من باشه. ضمن این که من مدام دیگه یک حجم قبلا گفتگو کرده بودم برای خودم داشتم از آقای منفردزاده، حالا وقتی هم که میخوای کار بکنی سوال در سوال به وجود میاد دیگه. این که یک پرانتز باز کنم، بعضی مواقع کسانی رو میبینم که اتفاقا آدم‌های معتبر فرهنگی هستن میگن خاطرات منفردزاده، کتاب خاطرات منفردزاده یا گفته های منفردزاده، یعنی تصور اولش از کتاب خاطره است. این کتاب واقعا خاطرش واروژان به همین ترتیب 10% کتاب خاطره نیست، از جنس خاطره به ما و خاطره نیست. یک روایت تاریخی هست ولی خاطره نیست که رفتم فلانجا دیدمش و اتفاقا لباس قرمز پوشیده بود. از این جنس نیست، چون خط قرمز من این قضیه. اگر چیزی به شناخت کمک نکنه از نظر من جزء اوتبر حذفیاته. یا میگن گفت، یعنی تصور اینه که مثلا آقای منفردزاده نشسته و همه تاریخ رو این چنین مرتب و روون احضار کرده و گفته و اینا. اصلا یک چیز، یعنی میزان درک بعضی از
در واقع منتقدین هم برای من عجیب غریبه. نه، این گفتگوها در واقع دستمایه‌های شفاهی اولیه پیاده شده توسط من. اینجا مرحله بسیار سختشه پیاده شدن. نه، این که شما حالا منسجم کنی یه پاراگراف بدی که یه پاراگراف دیتا نباشه، نالج باشه، یه چیز خامی نباشه، انقدر متراکم باشه که نتونی یه خطش رو مثلا حذف بکنی، بنابراین تبدیل بکنی به یک زبان نوشتار، به یک معنا آن تاریخ شفاهی که از هر دری سخنی چیزی بگی رو بیای منسجمش بکنی. این خودش یک اتفاقیه که در همین مقطع این نویسندگان مهمان انجام میدن دیگه. گوست رایتر در واقع فرم رایجی هم انجام میده. من کتاب رو از حد گوست رایتر هم گذروندم، چه در کتاب واروژان چه در کتاب منفردزاده، که این قسمتش مهمتره. از اینها تازه به عنوان دستمایه استفاده کردم. اینها که دارم میگم پرانتز باز میکنم، تحت هیچ عنوان تعریف و تمجید از خود نیست که کار عبث و کار در واقع من یکی اقلا نیستش، من علاقه ندارم، دارم توصیف میکنم کارو. آنجایی اهمیت پیدا میکنه که من یه قدم میرم بالاتر و این رو تبدیل به دستمایه میکنم برای گذشته کاوی، برای بررسی پیشینه ترانه، برای تحلیل شناسنامه آن هنرمند و در یک جهان کلی‌تر نزدیک شدن به جهان هنرمند و شناختن تاریخ معاصر آن هنرمند. اون هنرمند آنچه که خودش داشته، فردیت خودش رو در تاریخ چگونه اجرا کرده و تاریخ چه تأثیری بر اون فردیت گذاشته. این در واقع آینه بودن شرایط در فردیت هنرمند، تأثیری که در همدیگه میذارن. مثلا در مورد واروژان ما به طور مشخص میبینیم که جامعه موسیقی ایران منتظر یک تنظیم کننده هست. یک تنظیم کننده هست. خب میتونست مثلا به جای واروژان یکی دیگه بیاد، اما چرا میاد این انجام میده؟ یک پرسونالیتی هم در واروژان هست که میتونه این کار انجام بده. در یک لحظه تاریخی اینا به هم میرسن. همچنان که مثلا در عرصه سینما میگیم آقا سینما ایران منتظر یک قیصر بود، دیگه خسته شده بودن از این قضیه، بود و قیصر به وجود اومد و سردست گرفته شد. در مورد مثلا منفردزاده میتونیم بگیم آقا سینما ایران منتظر ساخت موسیقی چیز بود، کسی که آهنگ موسیقی فیلم به صورت اورجینال بسازه، کسی که بیاد یک فضای متفاوت اعتراضی رو در ترانه کنه. قبلش چی بود که منتظرش بود؟ یعنی اصلا اینجا وارد خیلی مسئله گسترده میشه. من پروژه‌ای دارم الان انجام میدم، مسئله خیلی اصلا نمیشه در قالب شفاهی توضیحش داد، چون مدام هر چه که توضیحش بدی اگه منسجم نباشه و اتیکش رو بدی دقیقاً بحث رو تقلیل میدی. بنابراین قبلش چه بود؟ خیلی اتفاق بود. یک میز در مورد کدوم تو موسیقی فیلم میگم قبلش چه فضایی بود، چه شکل کاری بود که به قول شما لازم بود که منفردزاده‌ای وارد بشه، بعد تو کلیت ترانه لازم نه یه کلمه مهمه، انگار یک انتظاری بود که یک کاری بشه، ولی اصلا مثل گودو کسی میاد بالاخره یه کاری میکنه. همه نشسته بودن نه اصلا رسمیت نداشت، یک خلایی احساس میشد دیگه. این خلایی که احساس میشد رو ما الان که داریم نگاه میکنیم دقیق میفهمیم، چون دقیقاً در لحظه قیصر میفهمیم که چه اتفاقی افتاده. این خلا رو ما الان دقیقاً درک میکنیم. وقتی نگاه تاریخی و گاه شماران انجام میدیم در واقع میبینیم که در سینما ایران آقای حنانه یک سری تجربیات گسسته‌ای داشتن، مثلا عروس دجله رو داشتن، لذت گناه رو داشتن، تجربیات گسسته به واسطه روحیه تجربه ورزی که آقای زندیات حنانه داشتن کارهای انجام میشد. کار ناموفق، فیلم ها ناموفق بوده، موسیقی ها هم ناموفق بوده، آهنگساز ذهنیت ساخت موسیقی برای تصویر نداشته، یه کار تجربی کرده، درود بهش. یعنی همیشه اون کسانی که مشعل دستشون میگیرن قابل احترامن. آقای حنانه کسی بوده مشعل دستش گرفته. خود منفردزاده به واسطه علاقه‌ای که داشته 3 تا کار مجانی انجام میده. خیلی حرفه که آهنگساز بره کار رایگان انجام بده. نعره طوفان، جهنم سفید و بیگانه بیا. یعنی از یک جا به بعد میره کار رایگان انجام، هیچ کدوم از اینو نمیگیره. قیصر رو هم رایگان انجام میده. قیصر رو هم اصلا نمیخواستن موسیقی، اگر بگیم اورجینال، موسیقی اختصاصی برای اون فیلم استفاده بشه، قیصر رو نمیخواستن این کارو بکنن. قیصر رو هم وقتی موسیقی اختصاصی براش میسازن، میخوان روی فیلم بذارن، میگن بقیه جاش که موسیقی نداره باز برین از صفحات خارجی استفاده کنین، که با تضرع در واقع از آقای میثاقی راضی میکنن که کار نکنن. فیلم موفق میشه، بعد دیگر عناصر ساختاری فیلم هم جلوه پیدا میکنه. جالبه که من در این کتاب جلد دوم در واقع از نظر تاریخی ثابت کردم که در اکران اول موسیقی فیلم نیست،
از تابستون 1349 اکران دوم قیصر که حالا صحبت موسیقی هم میاد وسط، به یک معنا انقدر خود فیلم بزرگ و اتفاق بزرگ بوده که اصلا نمیرسیدن به نگاه کردن این قضیه. فراتر از اون منتقد سینمای ما درکی نداشته از موسیقی فیلم، تجربه ای نداشته. تجربهش هم که پیدا کرد ما منتقد موسیقی فیلم پیدا نکردیم. بنابراین آن چیزی که میبینیم ناگهان یک اتفاقی میفته که شما از نظر آماری هم که نگاه میکنی بعد از این قیصر موفق میشه، فقط لازم سال 49 یعنی زمستون 48 قیصر اکران میشه، تابستون 49 اکران دوم قیصر مدام اکران هست، بعد میاد تابستون 49 دوباره به پرزنت بزرگتری میشه براش میشه و قیصر دوباره اکران میشه. شما فقط لازمه که تعداد آهنگسازی که برای فیلم موسیقی اختصاصی میسازن در اون سال بشموری، سال بعدش رو بشموری، سال بعدترش رو بشموری و میبینی که از اونجا به بعد سازنده موسیقی متن برای فیلم رسمیت پیدا میکنه. آن چیزی که منفردزاده یک اصطلاح قشنگی داره، میگه من این شغل رو تحمیل کردم به سینما ایران. باز برگردیم مثال نقضشو بزنیم، میشه حد زده که قیصر موفق نبود دیگه موسیقی فیلم هم باز روندی رو همون مدل، اگر بودجه‌ای وجود داشت و یک آهنگسازی بود و کارگردانی میخواست که بر فیلمش یک جلوه‌ای مثلا از اختصاصی بودن و خاص بودن بده، مثلا موسیقی هم بذاره. همچنان که مثلا آقای چکنواریان انجام داده بودن، قبلش یکی دو تا آقای حنانه، آقای دهلوی انجام داده بودن برای مستند، هیچ کدوم کار نکرده بود، جایگاهی نداره. برای این که دارم عرض میکنم جاش خالی بود در موسیقی ایران. حالا من اگه میخواستم اونو توضیح بدم نمیتونستم اون موقع در واقع ولی الان به واسطه کاری که برای آقای چشم‌آذر انجام دادم و بعد برای واروژان انجام دادم، یکم اعتماد به نفس پیدا کردن، دوم جدی شدن عرصه و این رو به خلوص عرض میکنم پیدا کردن یک زبان اختصاصی برای این کار. ولی برگردیم سر اون سینماه. میدونی برای من جالب اینه که این همزمانیه، این که توی تاریخ دنیا خیلی کم، توی تاریخ ایران چند بار این اتفاق افتاده که دو تا پدیده همزمان، یعنی دو تا پدیده فرهنگی که با هم نسبت دارن ولی میتونن هم نداشته باشن، مثل موسیقی و سینما، مثل تئاتر و نقاشی قبلتر تو 1300، این دوتا یهو با هم تصمیم میگیرن و فکر میکنن انگار که باید یه تغییری بکنیم. یعنی همزمانی موج نو با موسیقی منظور ترانه است یا موسیقی فیلم؟ هم ترانه هم فیلم. یعنی کلیت موسیقی دهه 50 از همون 48 49 یهو ورق برمیگرده دیگه. این همزمانیه برام خیلی جالبه، خصوصا توی موسیقی فیلم. یعنی چون همه کتاب‌ها و نوشته‌هایی که در مورد موج نو سینما هست خیلی وارد موسیقیش نشدن که چقدر این موسیقی حتی تاثیر داشته توی اینکه قیصره. الان گفتین که اشاره کردین که توی اکران اول اصلا خیلی توجه بهش نشده، ولی خود فیلم، خود جهان فیلم اصلا بحث چیزی شده، موضوعی شده در مورد خود فیلم، حتی زیبایی شناسانه بحث نشده. اتفاق بزرگی بوده دیگه. آره دیگه واقعا. ولی الان با یه فاصله من خودم فکر می‌کردم که اگر قیصر موزیکشو ازش بگیریم یک چیزی رو از دست میده. خاصیت قیصر نیست، خاصیت یک فیلم درسته. خاصیت فیلم درسته اگه یکی از عناصر ساختاریشو بگیری، خب دیگه اون فیلم نیست. این دقیقاً مشخصه یه فیلم خوبه که همه عناصر ساختاریش در درونش کار میکنن و نمیشه گفت به بیان معکوس نمیشه گفت که یک فیلم خوبه اما این عنصرش بده. خب مثلا نمیشه، اصلا از نظر فرمی که درستی سازن. بعضی دیدی مثلا میگن که آقا فیلم خیلی خوبه ها، بازیاش بده. اصلا من نمیفهمم این جمله یعنی چی. مگه میشه یه فیلمی که خوبه بازیاش بد باشه؟ نه آره دقیقاً مثلا منظورم همینه که قیصر یعنی یک نقطه‌ای در سال 48 یک اتفاقی میفته که یک هم موسیقی فیلم زاده میشه به یک معنا، هم موج نو داره زاده میشه. فصل نوین ترانه در همون ساله، در همون دوران هم در واقع دوره گل دادن فصل نوین ترانه است. به یک معنا شما داری در مورد همزبانی فرض کن بگیم که اتفاقات هنری که احتمالاً در دو جهان موازی هم هستن، لحظاتی که فصل‌ها عوض میشه، لحظاتی که صفر جایگزین یک میشه، یک جایگزین صفر میشه، فضا عوض میشه، به نحوی در لحظه تحول قرار میگیریم، سال نو مثلا هنری میشه. من در مورد تاریخ دنیا، هنر دنیا که شناختی ندارم، مطالعه هم نکردم، اما در مورد ایران و مقطع اواخر دهه 40 مقطع بزرگیه. من عرض کردم در این پروژه دارم همین کار رو انجام میدم. در واقع من تحلیلم از این قضیه اینه که همه این اتفاقات پیش نیازها
موجود بوده، شکل گرفته بوده، اما منتظر تلاقی بودن. من در سه مؤلفه میبینم. یکی خود در واقع اتفاقات درونگونه هنریه. مثلا در مورد ترانه میشه تحلیل کرد که کلام و موسیقی یه روندی رو داشته طی می‌کرده. مثلا کلام ادبیات کهن ما، ادبیات که بعد تو رادیو مثلا جواب میده، این دیگه داشته پوست مینداخته، تجربه داشته میشده که بعد عوض بشه. شعر نو تجربه شده بوده دیگه، در واقع دستمایه‌های کار شاعرانه، اون دایره رمزگان تغییر کرده بوده، اما وارد ترانه نمی‌شده. در جهان موازی شما فکر کنید دهه چه تجربات شعری داشتیم دیگه. شعر نو رسمیت پیدا کرده بوده، وارد در واقع نزاع‌های فرهنگی شده بودیم. شعر حجم و مثلا شعر سپید و این موارد شده بود، یعنی گل داده بوده، مثلا باغ شده بوده دیگه. شاخص داری، منتقد داری براش، مجله داری براش. این وارد کلام نمی‌شده، وارد کلام ترانه نمی‌شده. یه قسمت بنابراین پس خود دگردیسی‌های معمول کار هنریه که در جامعه ما به واسطه که اصولا جامعه آزادی نیستیم، اینا همش با تأخیر و با سزارین و با اینجور چیزا اتفاق میفته. یا کورتاژ میشه یا سزارین میشه، اتفاقات کج و معوج به دنیا میاد، چیز عجیب غریب میشه. یکی دیگه از مؤلفه‌هایی که به نظر من مهمه، آن در مقیاس گنده‌تر آن اتفاقات سیاسی اجتماعی که در یک جامعه میفته. باز دهه 40 ما میبینیم دیگه، سبک زندگی عوض میشه، مدل اعتراض عوض میشه، در واقع رشد و شکوفایی جامعه در همین سطح، مثلا رشد اقتصادی که داره دهه 40 ما اصلا با یک شاهکاریه در واقع، در رشد اقتصادی، در رشد فرهنگی، در نظر توسعه، خصوصا نیمه دومش. بله داره، بازم اونم داره گل میده دیگه، داره گل میده. بخش خصوصی در اینا راه افتاده. این دو قسمته. من یک آیتم دیگه ایرم به عنوان حلقه گم شده است که ما کمتر بهش میپردازیم و من از یک از دوستان، در واقع دوستان دانشمندم، آقای شاهین شیرزادی، اینو به واسطه کتاب کار تریگلتون به من گفت و دیدن این اون حلقه گم شده است که ما فراموش میکنیم. میانجای مادیه، در واقع سخت افزاریه. مثلا شما مثلا صنعت چاپ در یک دوره‌ای، صنعت چاپ باعث میشه که سواد گسترش پیدا کنه، آگاهی متکثر بشه. مثلا وقتی که رادیو میاد، وقتی که صفحه گرامافون میاد، اون امکان ضبط صدا به وجود میاد. خب شما یه ترانه رو بعد لایو میزدی، اون 10 نفری که توی مثلا کنسرتی بودن اینو میشنیدن، اما شما قابلیت اینو داری صدا رو ضبط کنی، حالا با یک هزینه زیادی بفروشی و یکی دیگه هم در یک جای دیگه هم بشنوه و در طول تاریخ خودت بشنوی. کار سخت افزاری. کار سخت افزاری در این دوره اتفاقات بزرگی میفته دیگه. در مثلا در مورد ترانه، خود قانون حقوق مؤلف و مصنف، خود به وجود آمدن استودیوهای بخش خصوصی، عرضم به حضور شما خود به وجود آمدن در واقع پوزیشن تهیه کننده ترانه، اینها آن چیزها باعث میشه که شما مثلا خیلی ساده، همین الان میخوای که مثلا رضا موتوری رو ضبط کنی، شما فکر کن که سال 1349 هستی، میخوای ترانه مرد تنها رو ضبط کنی، کجا باید میرفتی ضبط میکردی؟ باید میرفتی رادیو ضبط میکردی دیگه. ببین، باید میرفتی رادیو ضبط، که رادیو مجوز ضبط بهت نمیده، با این کلام نمیده. شورای شعری وجود داره میگه این، خودشون میگفتن کلمات شکسته، زبان محاوره میگفتن شکسته. نقطه بعدی، شما مرد تنها رو میخوای ضبط کنی، با ارکستر بزرگ میخوای ضبط کنی، یک استودیو خصوصی به نام تنین به وجود اومده که شما این کارهای ویژه رو دیگه حالا میتونی فارغ از رادیو ضبط بکنی. مثلا از توش ستاره در میاد، قصه وفا در میاد، ارزم دیگه اشکم واسه من ناز میکنه در میاد، کار متفاوت، زبان متفاوت. یعنی آن چیزهایی که همینجور پشت این دیوار مونده بوده و در واقع به واسطه نبود استودیو، خیلی ساده است خیلی عجیبه، استودیو ضبط کاری که شورای شعر رادیو مجوز بهش وجود نداره. شما یا اون ذهنیت نوگرایانه رو داری که خب دیگه اصلا میره کنار، وقتی که نمیشه ضبط کرد خب اصلا تربیت جمع دست میدی دیگه، درسته؟ بعد جذب رادیو میشی، بعد از یک بار دو بار رد شدن هم خود به خود میذاریش کنار دیگه، این تجربه رو طبیعیه. یا که در بیرون امکان ضبطش نداری، پس خود استودیو تنین وقتی وجود میاد دیگه اتفاقه، این کارا تجربه میشه. حالا میخواد با ارکستر بزرگ ضبط بشه ترانه مرد تنها، خب باز استودیو کوچیک جواب نمیده. اما چون موسیقی فیلم جواب داده و فیلم قیصر هم جواب داده، این رو میبرن در قالب موسیقی فیلم، میبرن توی استودیو تلویزیون مثلا ضبط میکنن. ولی باز اگه استودیو تنین بود ارکستر بزرگ نبود، یعنی باز یک ترانه دیگه ای بود. ببین مدام این میانجای مادی کمک میکنه. شما بیا در قالب ترانه نگاه کن، اگه قانون حقوق مؤلف و مصنف شکل نمیگرفت، هرچند به صورت الکن و
نادرست به نحوی بخوام بگیم، نه ناکامل بخوام بگیم اجرا شده، اما به این نتیجه رسیده بودن کسانی که اگه پول بذارن ترانه رو تولید بکنن، یعنی به شاعر پول بدن، به آهنگساز پول بدن و این کاغذش رو بگیرن که مال خودمه، میتونن ازش پول دریارن. یا خودش کمپانی تولید کننده صفحه است، یا میتونه بره بفروشه به کمپانی صفحه، یا بعد بره مثلا به رادیو بده. بنابراین یک بیزینس براش حساب میشه. خب اینجا مثلا باعث میشه که کسانی بیان ترانه سفارش بدن، خواننده تازه بیاد، در واقع پوزیشنی به وجود بیاد برای که شما بری کار تولیدی خارج از رادیو انجام بدی. من الان میخوام کار خارج از رادیو انجام بدم، خب پولش از کجا در بیارم؟ رادیو که از من نمیگیره، صفحه ها هم که این کارو نمیکنن. ولی الان وقتی که تهیه کننده ای وجود داره که این کارو میکنه، این مدام اینا هم اینطوری نیست که در واقع سری هم باشن، کوپل عمل میکنن دیگه. مثلا انقلاب رو شما هر انقلابی رو، اتفاق سیاسی اجتماعی رو وقتی تحلیل میکنی، یه اتفاقو که نمیگیری، میبینی این اینو تشدید کرد، باز این اینو تشدید کرد، در هم پیچیدن و به یک نقطه رسیدن که مثلا شد انقلاب. اینا واقعا به یک معنا انقلاب دیگه، موج نو و اینجور موارد. به نظر من پس احتیاج به تحلیل گسترده‌ای داره که در کار شفاهی نمیرسه. من دارم این کارو فعلا در عرصه حسن ترانه انجام میدم، نمیدونم بگم. آره این چیزی که گفتیم با من یه چیز با منزهی که داره، گفتین 1-0-1 و این چیزه که استودیویی نبود و رادیو اینا، خب بعد انقلاب عملا همین میشه دیگه. یعنی انگار ما داریم یه سربالایی میریم ولی که سقوط آزاد به همون حالت قبل از دهه 40. از نظر چیز، از نظر در واقع سانسور بخوای بگی، از نظر امکانات حتی، یعنی خب به هر حال یعنی سانسور میاد سه امکانات رو محدود میکنه. بله دقیقاً. خصوصی به اون صورت. ببین از سال 53 این اتفاق افتاده بود. در واقع بعد از قضیه‌ای که مثلا این تو بگیم کلمه ساواک رو به کار ببریم برای که ملموس باشه، بگیم نهادهای امنیتی نگیم، ساواک دست بالا رو میگیره دیگه. از زمستون 52 بعد از پرونده گل سرخی شما سانسور گسترده رو میبینی. در واقع آن چیزی که آرزوش بوده ولی نمیتونسته انجام بده، حالا که دست بالا رو میگیره، مثلا در دربار اینو میگه که آقا ما نهاد سلطنت رو نجات دادیم، به طور مشخص بر مبنای شواهد و مستندات میاد سراغ هنر، آن چیزی که قبلا در انتظارش بوده اما نمیتونسته دیگه. آخر جامعه یک قسمتش کار امنیتی بوده، اون جامعه قبل از مثلا در دهه 40 یک قسمتش هم صدای مخالف بوده. اینجا دست بالا رو که پیدا میکنه، در واقع اینجا هم آن امنیتی ها مسئول هستن، هم آن کسانی که فضا رو امنیتی کردن هم مسئول هستن. اینو من طرف خودم بگم. بنابراین ما چوبش رو از دو قسمت میخوریم. حالا اینکه کی زودتر شروع کرد دیگه بحث تاریخیه، ولی واقعا هر دو مقصرن در این قضیه. کنترل نکردن، یک کسانی شیرینکاری کردن، یک کسانی هم نتونستن کنترل بکنن. فضا رو بردن به این سمت، در نمایش، در نوشته، در ترانه به طور مشخص به اینجا اون فضای آزادی که به واسطه کار خصوصی شکل گرفته بود. از مهر ماه 1353 آیین‌نامه میاد که دیگه اگه میخوای ترانه‌ای در استودیو خصوصی هم ضبط بکنی، خیر، شما باید زحمت بکشی کلامش رو بیاری وزارت فرهنگ و هنر، اونجا تایید بگیری، ببری در استودیو، مجوز رو ببری به استودیو، بگی آقای بخش خصوصی، آقای استودیو پاپ، آقای استودیو بل، آقای استودیو الکوردوبس، شما این کار رو میتونی ضبط کنی. اپراتور این شعر رو ببینه که مجوز داره، بره ضبط کنه. نوار مادر رو نمیدی، ما باید دوره بشنویم ببینیم همون ضبط شده یا نه. که تا یک برهه هنوز سازوکارش نبوده، اپراتور با تلفن برای وزارت فرهنگ و هنر، در واقع اتاق ساواک وزارت فرهنگ و هنر، اتاق مثلا که حراستش مثلا اداره نگارش بهش میگفتن دیگه، چیز عجیب غریبیه، ترانه رو پخش میکنه، بله آقا خوبه، مثلا اگه عشق، مثلا یه ترانه عشقی بشه دیگه اصلا مهم نبوده. ولی بعد از یک جا به بعد آقای عباس خوشدل، آهنگساز وزارت فرهنگ و هنر، من با خودش هم گفتگو کردم، تو کتاب واروژان هم گفتنشون، موظف میشه که بره در استودیوها کارها رو گوش بده، بگه بله آقا اینو بدین نوار مادرشو بدین کمپانی ببره. بنابراین دیگه از نظر تاریخی کارهایی هست که در واقع ضبط شده اما به دست ناشر ندادن و بعد به صورت قاچاقی مثلا اصطلاحاً اومده بیرون و از این موارد رفته. از ما در 53 و 54 میبینیم شما به طور مشخص در سال 54 حجم، میزان رکود و کمکاری ترانه رو میبینیم. من به عنوان کسی که دنبال قضیه هستم، ناگهان سقوط از نظر تعداد تولید ترانه رو میبینم. این تولیدش کمه، تولید کمه، اصلا تولید کمه، یه گیج شدگی وجود داره دیگه در مورد این قضیه. بعد اصلا کمپانی، بعد در لحظاتی هم هست که داره صفحه هم باز به کاست داره تبدیل میشه، باز یک میانجی سخت افزاری دیگه هم عوض میشه، همه چی در هم میشه تا باز 55 از اواخرش
قضیه شکل میگیره. یعنی ما 54 و 55 یک دوره گیج شدگی ترانه رو داریم، تولیدات آنچنان زیاد نیست، انتشارات منظم نیست و ما تا شهریور 57 این روندی که شما باید مجوز بگیری ضبط بکنی رو داریم. در شهریور 57 بعد از قضیه 17 شهریور اتفاقی که میفته، باز همین آقای اسفندیار منفردزاده ترانه شبانه 2 رو که دیگه به واسطه این قضایی نمیتونست ضبط کنه، یه شب مهتاب، آره اینو سال 52 ترانه 51 موسیقی ساخته بوده، شبانه 1 رو میتونه ضبط بکنه، کوچه ها باریکن، اما موقعی که میره زندان و برمیگرده دیگه اون قضیه اومده و دیگه نمیتونه ضبط کنه، میمونه. که خودش میگفت که احمد رضا به من، احمد رضا احمدی میگفت که در قانون میگفت بابا بیا این یه شب مهتاب ضبط کن، اون آخرش نباشه دیگه، شهیدایشون نمیشه که از کار اونجا در قالب کار کودکانه مثلا بیا ضبطش کن. اونجا تصمیم میگیره اینو ضبط بکنه و جمعه برای جمعه رو، در واقع آن جمعه که صدای سوت بود، حالا اون اجرا است با کور و سنگ و اینا برم میخوره، نتیجه میگیره ضبط کنه اما باز نمیتونه، چی رو باید بره مجوز بگیره. در واقع کاری که ایشون میکنه میره در استودیو پاپ، شرایط هم ملتهبه دیگه، اما هنوز ساختار سانسور داره کار میکنه، در واقع روند اداری پابرجاست، مملکت فرو نریخته. میره اونجا میگه که من اینو تو جلد سوم مبسوطش میارم به آقای فرهودی، میگه که آقا من 2 تا کار قدیمی میخوام دوباره ضبط کنم، یکی شبانه است همونه که خب مجوز داره، یکی همون جمعه است، میخوام تو موسیقیشو ضبط کن، تا مجوز نیاوردم تو من نده دیگه نوارو، خب میشم رفاقت میکنه ضبط میکنه موسیقی رو، بعد فرهادم میخونه و بعد میگه که تو مجوز نیاوردم میره پیش در واقع آقای فریدون مشیری که در شورای شعر رادیو بوده. 2 تا ارگان میتونستن دیگه مجوز رو بدن از یک جا به بعد، هم فرهنگ و هنر که اون شورای رادیو رو، شورای نگارش رو از 53 وجود آورد، یک شورای رادیو هم که وجود داشته دیگه، آقای ابتهاج و آقای عماد خراسانی و آقای فریدون مشیری و کسان دیگه، خانم بهبهانی. میره اونجا میگه که آقا مجوز اینو من، آقای منفردزاده میگه رفتم در دفتر کارشم در میدون ونک، میگه رفتم اونجا گفت آقای مشیری گفت که نکن آقا این کارا چیه میکنه، میگه بهش گفتم آقا ناراحت نشو امضاتو جعل میکنم. امضاشو جعل میکنه، امضای فریدون مشیری رو، میاد نوار رو میگیره. شما از شهریور 57 کار تولید ترانه دیگه تعطیله، شما لازمه کارا رو بذاری کنن دیگه، هر چی که ضبط شده بوده، استودیوها دیگه تعطیله. ناگهان آخر مهر ماه 57 شبانه 2 و جمعه برای جمعه، اون جلدی که تظاهرات روشه، اون میاد منتشر میشه به صورت تقلبی و دیگه ساختار سانسور میریزه و شما اگه نگاه بکنی از اونجا به بعد دیگه ترانه های پوست انداخته شده انقلابی پرشور و هیجان داریم. یعنی در واقع این سامانه سانسور تا اون موقع هم داشته کار میکرده، اما همچنان که در یک اون بهار آزادی معروف سال 58 هم هست تا 59 هم هست، در شهریور 59 دیگه همه چی بسته میشه. شما در 58 هر چه که میخواستی میتونستی ضبط کنی، حجم کارهای متفاوت، از نمیدونم انتشار سخنرانی شریعتی و مطهری در حسینی ارشاد داری، تا مثلا مشتی ماشاءالله و قیوالله رو داری، چاوش ها رو داری، ارزم به صدای زن نداریم. چرا؟ صدای زن خیلی داریم. انتشار، بله انتشار کار داریم، انتشارش بله داریم، ولی خوندن و تو استودیو همون فکر کنم از اسفند 58 دیگه نمیذارن همون. از اسفند 57 من شاهد مطمئن ندارم که بگم آره الان حضور ذهن میتونم بعدا مثلا بگم که این ترانه ها در 58 ضبط شده با صدای زن. چرا؟ تو نواره شبانه صدای زن هست دیگه، تو نواره شبانه اول انقلاب صدای زن هست. چرا؟ افسر شهیدی هست. آره نه چیزی نبوده، ممنوع نبوده اصلا. از شهریور 59 در واقع اعلام میکنن از یک روزی که اون تاریخش رو یادم نیست، اعلام میکنن دیگه تموم شد، دیگه اصلا نمیتونی بفروشی نوار، اصلا چیز میشه. بسیاری دیگه از نوار فروش ها موسیقی میره زیر سوال دیگه چیز میشه، در واقع کاملا ممنوع میشه و حالا دیگه فقط باید برید یک اداره سرودی به وجود میاد و دیگه نوار تمام مجوزها باطل میشه، آن کارهایی که مجوز داشته و مجوز نداشته باطل میشه و بعد شما از این دوره است که حالا مثلا یک نوار مجوز میدن، مثلا یه دونه شجریان مثلا مجوز بگیره، مثلا اون کارهایی که در قالب مجموعه اوج هست، کار آقایی که شرکت آقای نادر و گلچین، مجموعه اوج که به صورت آلبومه
مثلا کارهای کانون رو دوباره منتشر کردن، یواش یواش اونا میاد، کارهای ابتکار میاد، مورد به مورد میاد، باز دوباره تا باز سازوکارش شکل بگیره به وجود بیاد. اون هم دوره عجیب و غریبیه دیگه. نوار خام اصلا در واقع مسئله میشه. نوار خام اینطوریه که در واقع اون بازار گسترده نوار خام قبل از انقلاب که کانتینر واقعا می اومده اینجا، اصلا تجارتی بوده خود نوار خام، در واقع در دوره جنگ کاملا در واقع فروشش دولتی میشه. همین قضیه سوبسید به وجود میاد برات. جالبه، در واقع میگه اگر شما مؤسسه فرهنگی هستی که از وزارت ارشاد جمهوری اسلامی مجوز داری، سهمیه نوار داری، مگر نه باید با ارز آزاد بیاری، گرونه. من یادمه که نوار خام خودش آپشن بود، هدیه میدادن به هم دیگه برای تولد، مثلا یک باکس 10 تایی مثلا نوار خام مثلا سونی میدادن. نوارها رو بیشتر رو هم ضبط میکردن. تجربه خود من اینه که نوارهای مثلا ستار جدید مثلا اون طرف خونده بود، یا هایده، مثلا من دقیق یادمه عروسک جون روی نوار توتی و بازرگان. خب دوست بابای من ضبط میکرد نوار جدید، کاست‌های جدیدی که میومد به ما میداد. کشف رمزش بعدها شد که شرکت‌هایی که اینجا مجوز داشتن میرفتن سهمیه کاستشون رو میگرفتن، در واقع میومدن حالا یه کار میکردن، مثلا فرض کن 2000 تا میخواد برگ بلا خرگوش ناقلا تولید کنه، 100 تا میزنه، بقیه‌شو بازار آزاد میفروشه. اون 100 تایی هم که اومده تو بازار میصرفه که پدر من بره گرگ بلا خرگوش ناقلا رو بگیره، روش ستار جدید رو ضبط بکنه. از آزادش ارزونتر در میاد. بنابراین این خود نوار کاست مسئله میشه. استودیوها که به طور مشخص دیگه بعد اجازه میگرفتن، یعنی تا مثلا من در خاطرات آقای ناصر چشم‌آذر دارم که مثلا یه جا گفتش که پارتیتور موسیقی فیلم رو بردم شهر خاکستری رو بردم رودکی تایید کنن. یعنی چی؟ گفت آره بعد تایید میکردن. گفت ورق میزدن میگفتن بله موسیقی رو نوت یه خروار نوت ریخته اونجا، بله برو ضبط کن. کار قطعا سوادش هم نداره اونی که داره نگاه میکنه. نه کسا میتونه سواد داشته باشه، میتونه سواد مهم نیست. خب این چیه دلم چیه برو ضبط کن. نه رو ضبط کن. این قضیه تا دوران دیجیتالی شدن ادامه داشت. من شاهد میارم برای شما. ترانه بوی سفر که گوگوش خوند اینجا، کار بابک بیاتشعر مسعود کیمیایی اینجا خوند، رفت اون طرف تو آلبوم زرتشت منتشر شد، اتاق جارو نکرده، آره یادته؟ این رو تو تهران ضبط کردم. خب گوگوش که نمیتونسته بخونه، چجوری شده؟ برای من این سوال بود. خب گوگوش کدوم استودیو رفته این کارو خونده؟ در واقع اینطوریه که آقای بابک بیات گفتگویی کرد، گفت که این ترانه رو برای فیلم فریاد ساخته بودیم. خب برای فیلم فریاد ساخته بود، برای کجای فیلم فریاد ساخته بودن؟ مثلا کی بنا بخوام مثلا گفتم احتمالاً مانی می‌خواسته بکنه. گذشت سالها بعد از آقای کیمیایی پرسیدم که آقا این ترانه بوی سفر مثلا به کجای داستان فیلم فریاد می‌خورد؟ مثلا کجا رو دیده بودین و حالا که استفاده نکردین چیش از بین رفت که این اومد؟ ایشون فرمودن که نه، چون می‌خواستیم صدای در واقع موسیقیشو ضبط بکنیم، این پارتی جزو موسیقی فیلم فریاد، بردن مجوزشو گرفتن آوردن در استودیو ضبط کرد. این صحبت دارم که سال 78 ها، بعد از دوم خرداده. یعنی شما باز هم این روند ادامه داشتم، چون که جلد سی دی و اینا هنوز باید بری مجوز بگیری. مثلا جلد از زمان شبانه به وجود میاد، اون جغد یعنی از تابستون از بهار 52 منتشر میشه. به بهانه گرون شدن، من تو این کتاب توضیح دادم، به بهانه گرون شدن میان جلوی سفر رو میگیرن، چون اینو 5 تومن فروخته بودن. به قول قدیمی ها 35 ریال، 3 تومن 5 زار در واقع قیمت رایج بوده، قیمت تصویب شده بوده. اینو 5 تومن میدن. خب در واقع میان با این چیز جلوی سفر رو میگیرن که میرن تو اتاق اصناف بحث میکنن. آقای منفردزاده میگه من رفتم اونجا گفتم آقا این جزء ارزاق که نیستش که مثلا پیکاسو هم اگه خط کشیده باشه نمیتونی قیمت تعاونی براش بذاری. یکی میخره یکم نمیخره دیگه. من 3000 تا خط بکشم کسی نمیخره، پیکاسو یه خط بکشه اون چند هزار دلاری جابجا میشه. دیگه گفتن در واقع نه، جلدش رو عوض بکنید، جلد جغده نه، اون پشت که سر شاه خم شده در مقابل پرچم آمریکا، میگفتن اینو عوض کنید.
میگه از اونجا به بعد یک واحدی رو توی رادیو رو انداختن که هر صفحه‌ای که میخواد منتشر بشه جلدش هم ببرن اونجا تایید بگیرن. که میگه که من گفتم خب اون جکپات یادت هست که اون طرح پشت شبانه، میگه من اونو حذف کردم یه زبدر گذاشتم، خودش باز از جکپات بدتره دیگه، ضربدار قرمز، که میگه رفتن اونجا و اون اپراتور چاپخونه رو میفرستن اونجا مجوز میگیرن که اونو با سر صدا بیرون میکنن که آقای مسخره بازی چه اونو میگیم حذف کنین. اینا در واقع میره توی دوره دیگه محدودیت و این برنامه دیگه جابجایی کاست به وجود میاد، رو کاست هم منتشر میشه. جلد صفحه ترانه کپی سیاه و سفیدش فروش میرفته. دقت کنید ترانه جایگاه، الان پرانتز بازه، جایگاهی پیدا میکنه اون ترانه که جلدش دیگه موجود نیست اما روی کاست منتشر میشده، چون دوره اولب کاست و صفحه داشتیم. کاست از دهه حتی اواخر دهه 40 هم می اومده، اما رسانه‌ای که در واقع مدیوم، رسانه نگیم، قالبی که ترانه رو برای اول بار منتشر میکرده صفحه بوده. اما بعد از اون که صفحه میشده نوار فروشی ها براشون خودشون کپی میکردن میدادن، چون صفحهش بیرون نبوده اما روی کاست شما کار رو میتونستی بگیری. خود کپی سیاه‌سفید شبانه خرید فروش میشده. خیلی جالبه ها، یک کاری که در رادیو تلویزیون پخش نشده، یک اثر کاملا متفاوته که شما اصلا نه اوورتورش به اوورتور معمول میخوره، نه ارکستراسیونش به ارکستر معمول میخوره، مثلا صدای زرورق و شانه است، صدای زمزمه است، صدای گرگ و گله است، یه چلوه، یه سایدرامه، یه هورن، بقیه اصلا چیزی به نام ارکستر نیست. شعرش هم که کوچه ها باریکن به یک جایگاهی میرسه که ما الان که تاریخ رو مرور میکنیم دیگه فراتر از ترانه شاخص اون دورانه، شاخص هنر به اصطلاح معترض اوایل دهه 50، به یک معنا خود اون عکس جغده یک آیکونه، فراتر از صفحه شوال است. من برای جلد کتاب استفاده کردم، تو رو میبره در اون فضا میذاره. بهاران خجسته‌باد و هر وقت که گوش بدی، از هر زاویه‌ای که گوش بدی میبره تو رو بهمن 57 میذاره. شاخص تولیدات هنری یک دورانه. اون شبانه به این جایگاه میرسه. خیلی جالبه. شما ببین، تاکید میکنم کاری که از هیچ جا پخش نشده، هیچ چیش هم به هیچ چیه کارهای قبلی و سلیقه عامه نمیخوره. به چه جایگاهی میرسه که 5 تومن میتونن بفروشنش، کار نایاب میشه، کار جلوش گرفته میشه و موارد دیگه. کاورش هم کپی سیاه‌سفید. یه جای صحبت گفتین که یک سری اتفاقاتی از دو طرف ماجرا، یعنی هم از اداره سانسور ساواک هر اسمی که داره، همون طرفی که داره کار میکنه باعث میشه که یک سری محدودیت ها به وجود نه اون بیاد. کار میکنه، نه مثلا گروه های چریکی هستند. آره، بحث پرانتز باز بود. دو گروه از دو آن طرف گروهایی که مثلا ناگهان فضا رو مثلا پلیسی میکنن، ترور میکنن، خب دیگه در مقابل اون که شما نباید مقاله بنویسید، اون تندروترین آدم امنیتی میاد جلوی این قرار میگیره، فضا اصلا تند میشه. در واقع خارج از بحث ما بود. آره. خواستم زاویه رو نشون بدم که صرفا این نبوده. الان ما در دوره بازخوانی تاریخی هستیم. الان دیگه موقعش نیستش که اون بگیم این مقصر بود، اون مقصر بود. اصلا دنبال مقصر گشتن آره. کار بیهوده مثلا. یعنی یه اتفاقی افتاده و بعد اتفاقه رو تحلیل کنیم یه جورای دیگه، حالا که کار مهم نیست البته. ولی من سوال همیشگی می بوده که حالا خصوصا در مورد اسفندیار منفردزاده، چون کارهایی که کارهای اعتراضی که کرده خیلی بیشترن از مثلا واروژان یا اونهایی که اون موقع خیلی توی موسیقی فیلم و توی ترانه در واقع ضد جریان بگیم مثلا. آره که یک لگه های گنده و تاثیر گذاشتن. بله همیشه برنده بوده. همیشه برنده بوده. خیلی جالبه. بفرمایید. همین میخوام ببینم که این چقدر واقعا این تاثیر درسته و چقدر یه ذره بی‌پرده‌تر حرف بزنم دیگه. اتفاقی که داره میفته، چون من چند جا دیدم مثلا، حالا اتفاقی که مثلا برای اسم ساعدی داره میفته یا چند جا هم داره برای اسم مثلا پرویز صیاد، مثلا اسفندیار منفردزاده، مسعود کیمیایی و اینها میفته. یعنی من خودم توی یکی از ویدیوام کامنت خیلی اینجوری داشتم در مورد 5 تا فیلمی که عملاً انقلابو دارن پیشگویی میکنن بود، حالا با یه تحلیل قاعدتا، و خب خیلی اون زیر فوشایی به این بندگان خدا که اینها باعثش شدن. ولی خب مسئله اینه که چقدر واقعا اینا باعث انقلاب یا باعث شدن که اتفاقی بیفته. یعنی مگه موسیقی اصلا میتونه اولا این کارو بکنه؟ یک موسیقی مثلا مثل جمعه، مثل شبانه، و اگر میتونه چجوری تونسته باعثی همچه اتفاقی بشه؟ چون به نظرم اون داره کار اعتراضیشو میکنه دیگه، همونجور که قبل انقلاب و بعد انقلابم
داره باز همون کارو میکنه، فرقی برای اون نمیکنه. اون اعتراض داره به یک فضایی، به یک نبود آزادی شاید. ببین در آن چیزی که در جامعه اتفاق میفته، در بزنگاه‌های تاریخی، به نظر من همه نقش دارن. به نظر من جامعه شناس نیستم، اصلا بلدم نیستم. به عنوان یک انسان که دوست داره بیدار باشه و دور و برش رو ببینه و در شرایط پر از مغناطیس، در یک میدان مغناطیسی سیاسی شده، من هم مثل همه سیاسی شدم، در واقع سیاسی شده هستم، اما نه به معنای حزبی، چون اصلا جای حزب نداره. بنابراین بله، من هم نظری دارم نظر خودم میگم. شماره یک، این هم فرافکنی هست هم فرافکنی نیست، یعنی هم درسته هم درست نیست که مگر میتونه انقلاب بکنه، چه نقشی در انقلاب داره. از یک نگاه خب مگه میشه اون اتفاق گنده رو با یه ترانه رقم زد؟ به قول خدای منفردزاده چرا ما الان ترانه بسازیم رقم نمیزنه؟ از یک طرف دیگه مگه میشه هر چیزی تأثیرش رو نداشته باشه؟ اینجا اون اتفاق میفته، بعد به این نتیجه میرسیم که پس کار معترض تولید نکنیم. یعنی اگه یک هنرمند به این نتیجه رسید که یک اعتراضی داره کار نکنه، اینا همه سوال به وجود میاره. دقیقاً. ما در لحظه بازخونی تاریخ هستیم. من در حیطه ترانه توضیح میدم. ما در لحظه بازخونی ترانه هستیم، بازخونی تاریخ هستیم. داریم گذشته خودمون رو میشناسیم. آن کسی که به این گذشته کاوی و به این بازخونی گذشته خوش آمد نگه، در واقع براش گل پرت نکنه سر راش، خطاکاره. در یک جامعه سانسور زده، یک در واقع پویش گسترده شکل گرفته که داره گذشته‌شو رو میشناخته، بشناسه، داره مرور میکنه. این که بگیم نه این کارو نکنید و بعد بگیم نه همون روایتی که قبلا بوده، این قطعا خطاست، چون جلوی دیالکتیک منطقی کار اجتماعی رو داریم میگیریم. این روند منطقی رشد جامعه. اگه ادعا داریم که این جامعه داره رشد میکنه، اگر ادعا داریم که در زن زندگی آزادی ما ساحت‌هایی رو میت کردیم که خودمون هم غافلگیر شدیم، بغل دستیمون هم غافلگیر شد، دیدیم که ما چقدر ارزش بالاتری داریم، ناگهان نمیتونیم بگیم که قضاوت جامعه نسبت به همین معترضین قضاوتشون اما نسبت به گذشته بده. نمیشه که این انسان برانگیخته شده معترض رو که آرمان به این زیبایی داره ناگهان در لحظه ارزیابی بگیم تو نادونی. برای من اینو اصلا نمیتونم بپذیرم. قطعا خوش آمد میگم، خودم هم جزو اون قضیه سعی میکنم قرار بگیرم، مدام در این فرآیند قرار بگیرم. اما در مورد کار هنری، واگذار کردن اتفاقات به کار هنری خطای بزرگیه. آن اتفاق گنده‌ای که شکل گرفته اتفاق سیاسی اجتماعی بوده. بنابراین بعد اونجاست که ما یک اتفاق خطرناکی شکل میگیره، لحظه‌ای که جامعه رو به صورت خطی میبینی. یعنی شما فکر میکنی که حسین عصاران به اندازه اسفندیار منفردزاده و اسفندیار منفردزاده به اندازه فرمانده ارتش و فرمانده ارتش به اندازه رئیس ساواک و رئیس ساواک به اندازه راننده اتوبوسرانی و راننده اتوبوسرانی به اندازه مثلا رئیس دفتر شاه، همه مثلا یک میزان تاثیرگذاری دارن. نه، از نظر من که میخوام برسم به آنجایی که مسئله هنره، باید یک ساختار هرمی برای جامعه در نظر بگیریم. در این ساختار هرمی که وجود داره به سمت قدرت، یک که به این ترتیب هم هست که هرچه سطح گسترده تره، تعداد بالاتره، فاصلش از قدرت دورتره. در واقع کوانتیتی کوالیتی، در واقع اگه بخوای حساب بکنی، این یک قاعده وجود داره توده مردم. در آن کسانی که با توده مردم صحبت میکنن و براشون میسازن، در یک لول بالاتر هنرمندان، روزنامه نگاران، مترجمین، در واقع مثلا صنعتگران، این مواردی که میتونن گفتمان تازه‌ای رو به وجود بیارن، یک آرمان تازه‌ای رو به وجود بیارن. خب این گفتگو میکنه با جامعهش دیگه، اثر هنری تولید میشه، جامعه میبینه، رمان میخونه، از اون طرف یک فیلسوف یک حرفی میزنه، مترجم کتاب رو ترجمه میکنه، در واقع اهالی رسانه کاری رو میکنن، در طول زمان ایده های تازه‌ای به وجود میاد. در یک لول بالاتر کسانی این ایده تازه رو به عنوان تارگت ذهنی، به عنوان نقطه در واقع دلخواه میگیرن، شروع میکنن کار مبارزه کردن، مبارز میشن. این مبارز من شما نیستیم، من شما مبارز نیستیم، حجم زیادی آدم هم مبارز نیستن، اما کسانی هستن که اصطلاحاً زندگیشون رو میذارن کناری رو چین میشه، در واقع کار مبارزه. حالا در یک جامعه آزاد این در قالب حزب شکل میگیره، حزب تازه به وجود میاد، ایده تازه رو از کف جامعه میگیره میاره بالا.
درسته؟ یا در جامعه آزاد این یا حزب تازه به وجود میاد یا احزاب قبلی میان به واسطه‌ای که علاقه‌ای که به رأی دارن، رأی عمومی احتیاج دارن دیگه. در جواب آزاد دارم عرض میکنم، رسانه آزاد وجود داره، انتخابات آزاد وجود داره و احزاب آزاد هم وجود داره. میاد یک حجمی از اون آرمان تازه و ایده تازه‌ای که توسط یک جامعه منطقی درست حسابی، روشنفکر نگیم، اندیشمندش کار کرده، هنرمندش کار کرده، مترجمش کار کرده، روزنامه‌نگارش کار کرده، اهالی رسانه‌اش کار کردن، یه ایده رو وجود آوردن، تبدیل به خواسته عمومی شده. فرض کن مثلا بگیم بیمه اجتماعی مثلا خواستیم به وجود بیاد. خب احزاب میان اینو برمی‌دارن برای خودشون میبرن، میگن آقا ما نماینده این قضیه هستیم که باید برن رأی بگیرن. این مبارز تبدیل به سیاستمدار میشه در یک جامعه درست حسابی، در یک جامعه روند خودش رو طی میکنه. هر چی میره سیاستمدارم به قدرت نزدیک‌تره دیگه. آره، میخواد مجلس رو در دست بگیره. حالا شما در یک جامعه سانسور زده در بگیر، اون هنرمند داره کارشو میکنه، اون مبارز هم به وجود اومده، ناگهان اون خط قطعه. امکان این که تبدیل به حزب بشه یا حزب‌های این ایده رو بگیرن و این مبارز تبدیل به سیاستمدار از درونش بشه وجود نداره دیگه. همه مبارز میشن، ناگهان ابتذال مبارزه اصلا به وجود میاد. خب بعد میره مبارزه هم دیگه اون دعوایی میشه بین یک کمر هرم و بالای هرم دیگه به گیر و ببند وجود میاد. لحظه 57 شکل میگیره، ساحت قدرت. مبارزین بدونی که کار سیاسی بکنن میرن قدرت رو میگیرن. اینجوریه که ما ببینیم از 23 بهمن 57 یه مش آدم مبارز میخواد مملکت رو اداره کنن. همه مبارز اینجا. بعد این رونده چون طی نمیشه، میاد اون هرمه رو میگه آقا شما نه، اون تا اونجا داشته کار خودش رو میکرده. مثال معروف، یکی داشت میکند، یکی داشت خاک میریخت. آقا این چه کاری میکنه؟ گفت والا من برات بکنم، یکی به لوله بذاره، یکی دیگه هم خاک بریزه. اون وسطی نیومده، ما داریم کار خودمون انجام میدیم. در اون هرم نادرست اجتماعی که به واسطه سانسور و به واسطه محدودیت‌های سیاسی وجود بیاد، رشد اجتماعی جامعه ناقص الخلقه است. حالا برای که واژه بهتری رو به سلیقه خود من، برای که بتونه ایده‌مو بگه انتخاب کرده باشم، به جای اون سانسور سیاسی من میگم انسداد سیاسی، که خب طبعا چرایی شکل‌گیری اون انسداد سیاسی و دلایلش احتیاج به مباحثه تاریخی با ذکر شواهد مستند و مستدل داره. مثلا اینکه آیا اصلا اون ایده مبارزاتی امکان تبدیل به ایده سیاسی داشته؟ آیا اصلا خیر جامعه در اون لحظات در واقع واگذاری اون ایده مبارزاتی به سمت ساحت قدرت بوده یا نه؟ اینکه اصلا خود اون به اصطلاح مبارزین انگیزه‌ای برای کار سیاسی در اون ساختار سیاسی مستقر داشتن یا نه، یا خود همون مبارزه رو ارزش می‌دیدن یا از همون ابتدا کار رو در واقع در جدلی می‌دیدن و قائل به کار سیاسی نبودن. خب اینا مسائلیه که به نظر من فراتر از این بحثیه که الان من و شما داریم و من جز این که بگم سهم اون به اصطلاح مبارزین رو در شکل‌گیری اون انسداد سیاسی کمتر از خود قدرت مستقر نمیدونم، دیگه از این سطح میگذرم و پیش نمیرم تا دست کم از اون منطقه‌ای که شما برای من یک تخصص ویژه قائل بودید فراتر نرم. اینجاست که یک حجم زیادی با هنرمنده رو مسئول میدونن. آره، بنابراین آن کامنتی که برای آقای منفردزاده میذارن، آن کامنتی که برای ساعدی میذارن، برای شاملو میذارن، برای ما در لحظه بازخوانی تاریخی اینجا دارم زیاد صحبت میکنم. آره دارم اگه زیاد صحبت میکنم در اون لحظه تاریخی بیراه نیست. دوباره ایراد برمیگرده به اون اندیشمندان جامعه که همینجا خط میکشن، میگن تویی که داری حرفو میزنی نادونی. نه، تو باید اگر فرض کنیم این ساختار درسته، تو باید تبیین کنی که بگی آقا این روند اینطوریه، به این ترتیبه و مثلا مواردی بود که جامعه رو دو قطبی کرد، از حالت نذاش سیاست رشد منطقی بکنه، تحلیل بکنه. اما دقیقاً در همون لحظه‌ای که میگی تویی که داری حرفو میزنی نادونی، جلوی اون بازخوانی تاریخی رو گرفتی. جلوی اون تلاش عمومی که از قاعده هرم داره شکل میگیره، داره گذشته خودش رو میشناسه، جلوی اون رو گرفتی و به نظر من یه کار ضد فرهنگی داری میکنی، یه کار ضد اجتماعی داری میکنی، مانع بازخوانی جامعه و رشد جامعه میشی. به یک بیان دیگه، این کاری که من دارم میکنم، این حجم زیادی کاری که در الان قسمت جذاب مجلات فرهنگی ما، پادکست های ما، تولیدات فرهنگی بخوایم بگیم، بازخوانی گذشته است. ما چیزی الان نداریم. ما در لحظه هستیم
که اگه اشتباه نکنم گرامشی گفته، میگه کهنه دیگه کار نمیکنه، نو هم نیومده. در لحظه بحران هستیم واقعا. این خودش از جنس اون مقاومت مدنیه که جامعه داره در مقابل روایت غالب انجام میده، روایتی که 40 سال بهش در واقع تحمیل شده. هیچ کس هم نیومده این روایت رو خط بندازه. رسانه‌های اون طرف نه، رسانه‌های این طرف نه، دانشگاه ما نه. دانشگاه ما که اصلا نقطه مقابلشه. دانشگاه ما الان به طور مشخص نقطه مقابل آن چیزی پویش اجتماعی. رسانه‌های به اصطلاح اپوزیسیون نقطه مقابلش هستن، رسانه‌های رسمی که کاملا نقطه مقابلش هستن، رسانه‌های دیداری و شنیداری رسمی کاملا نقطه مقابلش هستن. بنابراین یک پویشی داره خودش رو در این قالب نشون میده. هر کس هم یک تیکه از این کارو داره انجام میده. شما که پادکست میسازی، منی که کتاب انجام میدم، اونی که مجله تولید می‌کنه، یک مثلا ویژه‌نامه در مورد قانون در میاره. ببین ما دقیقاً در اون لحظه تاریخی هستیم. شما اگر این رو در واقع به رسمیت نشناسی، اینجا این اعتراض به آن کسانی که داره در واقع سوژه بازخونی هستن هست. در نمیگم تمام دنیا، من همه دنیا رو ندیدم، اما میشه حد زد که در جاهایی و بر حسب شواهد در یک جامعه‌های آزاد مدام گفتمان‌های تازه به وجود میاد و در واقع جامعه اجتماعی و در واقع جامعه بهش خوش آمد میگه. فرهنگ، آن در واقع قشر فرهنگی، اون قاعده هرم به اصطلاح اندیشمندان بهش خوش آمد میگن، جلوش پای نمیستن. مثلا میگن که گفتمان فمینیستی مثلا به وجود اومده، آقا میگن تمام کارها رو دوباره فمینیستی نگاه میکنن، توش تندروی‌هایی هم صورت میگیره، خطاهایی هم صورت میگیره، اما هیچ وقت اینطوری پس زده نمیشه که یک جامعه سانسور زده ما با تلاش و کوشش فردی و بدون هیچ پشتوانه یک گفتمانی رو به وجود آورده. آقا گفتمان فرض کن رفاه طلبی الان به وجود اومده، همه چیز رو داره بر اساس رفاه میسنجه که آقا چه کسانی در کجای تاریخ در مقابل رفاه ایستادن. چه ناگهان بری جلوش واسه تو نمیفهمی. خب این فضا رو دو قطبی میکنه و این خیلی خطرناکه. آثار هنری هم اینجا صدمه میبینن. من اعتقاد دارم به این که آن هنرمندی که آن هنرمند نگم، آن تولید کننده کار هنری، آن هنرورز یه قدمی برتر، آن کارورز هنری که در واقع ساحت آفریده هنریش وارد کار اجتماعی شده، تأثیرات اجتماعی گذاشته، ازش در واقع اعتبار گرفته، در لحظات بازخونی هم این محل مناقشه قرار میگیره. این ناراحتی نداره، ازش اعتبار گرفته، حالا با گفتمان تازه داره تحلیل داره بررسی میشه دیگه. مثلا شما الالعبد احتمالاً مثلا فیلم، مثلا دارم میگم، دارم بحث تقلیل میدم، میدونم مثلا فیلم در انتهای شب درگیرش نمیشه، در گفتمانهای متفاوت فیلم همین ساحت خودشو داره. یک فیلم خوش ساخته در واقع در مورد یک ستاره خوش ساخته در مورد گوگوش، حالا مثلا هر گفتمانی هم بیاد این سر جاشه، ولی در واقع یک دوره‌ای که قیصر در یک دوره انقلابی که در واقع دگرگون شدن در واقع فاعل فردی و کار فاعلانه ارزشش رو گرفته، خب در یک دوره دیگه بازخونی صورت میگیره، در موردش نقدهای متفاوتی هم میشه. من هیچ ایرادی بهش نمیبینم. اونجای اتفاق میفته که ما ساحت نقد هنری رو با نقد اجتماعی قاطی بکنیم. یعنی مثلا به طریق اولا، مثلا در مورد شاملو، خب شاملو در واقع انتخاب‌های بعضا نادرستی با گفتمان الان در مورد تاریخ داشته، جایگاه شعریش دست نیافتنیه. اون موقع اشتباس که کسانی جایگاه شعریش رو در نظر نگیرن و به واسطه آن در واقع نزدیکیش با گفتمان روز بهش ارزش بدن، اون یک خطاست. دو، کسانی که باز جایگاه شعری و اون دستاورد عظیم شاعرانگی شاملو دست نیافتنی رو باز فراموش کنن، به واسطه انتخاب‌های سیاسی که صورت گرفته این ساحت رو بزنن کنار. اگر وارد این بازی بشیم از توش دهنمکی در میاد. به اعتقاد من دهنمکی الان اینه که میگه فیلم چرته، میگه به چرتیش چیکار داری؟ من در مورد یک مسئله مهم دارم صحبت میکنم. ببین یه باگی اونجا وجود داره، میگیم هنر برای هنر، هنر برای تعهد. خب ما میگیم این در واقع خبر رو میگیریم، آقا یه مبتدایی داره هنر برای 3 نقطه، بابا اول باید هنر باشه اینم کار زیبایی شناسیه، یعنی تحلیلش بله یک کار هنری، هنر برای هنر باشد، هنر برای تعهد باشد، هنر برای مردم باشد، هنر برای حزب باشد. این قسمت اولش ما فراموش میکنیم. هنر باشد بعد بیا در مورد صحبت کن که برای چه چیزی. ما این قسمتش رو با کمبود داریم در موردش. نه آخه میخوام از اون برم، من میگم آخه واقعا
کوچه ها باریک بودن، خونه ها تاریک بودن، یه وضعیتی بوده که اون داره اون کارو میکنه دیگه. اصلا نبوده، فرض کن نبوده. فرض این که نبوده که من کامل موافقم باهات، ولی یه گفتمانیه الان که حالا به واسطه یک سری اتفاقای دیگه که اصلا کارم بهشون ندارم، یه کنسل کالچری راه افتاده که این یا با ماست یا کنسل. آره دیگه. آره. و این ما تو این بزنگایی که میگی خیلی هم درست میگی که ما نیاز داریم اون گذشته رو بازخوانی کنیم، یعنی نیازمون شده واقعا که ببینیم چی بوده که بتونیم بسازیم چیزیو، یه چیز جدیدی رو بسازیم و ادامه بدیم. دقیقاً. ولی تو این بزنگاهه داریم هی کنسل میکنیم یه چیزایی. این نه دیگه، این دیگه ببین این اونجا چه اشتباه کرد. الان مترمون رفاهه، همه چیز هم داریم با رفاه میسنجیم. این که تشخیص بدیم که آیا اون آدمه تو سال 50 51 52 تا 57 دشمن رفاه که نبوده، که مسئلهش این بوده که رفاه اینور هست اینور. رفاه آرمانی تو ذهنش بوده، نقاشی بوده تو ذهنش. بله. یه فانتزی انتزاعی ابستری تو ذهنش بوده. الان بعد 50 خورده سال میگیم اشتباه. بله، ما الان ارزش پول مهمه مثلا. پول مسئله است، نه برابری. بله. ولی این باعث نشه که ما کلا ساعدی یا مثلا منفردزاده یا کیمیایی، اینایی که اسمایی که میگم شاملو و اینا رو بذاریم کنار و بگیم اینا دیگه برای اون جهان آرمانی که الان داریم بهش فکر میکنیم، یه سال دیگه، 100 سال دیگه، 1000 سال دیگه، تو اون جهان بعدی ما اینا قرار نیست باشه. ببین از نظر من اول شخصیت خودم رو بگم، تا مادامی که انسان زیبایی رو میشناسه زیبایی رو نمیتونه بذاره کنار. شما لحظه‌ای که یه زیبایی رو درک بکنی سطح سلیقت میره بالا و دیگه نمیتونی با چیز پایین‌تر از اون به اونم بگی زیبایی. برای همینم هست که آدم‌ها به میزان دسترسی و مواجههشون سلیقه دارن. یعنی شما اگه تشریف بردی مثلا خود بنده مثلا یک بار یک نمایشگاه دالی رفتم، احساس کردم آدم دیگه ای شدم، دیگه نمیتونم به مثلا نقاش پسر خالم بگم کار هنری. آره قبلش احتمالاً میگفتم. برای به میزان مواجهه‌ای که داری، کوششی که داری برای پرورش خودت گسترش پیدا می‌کنی. اگر شما زیبایی کار منفردزاده رو درک کرده باشی، دیگه نمیتونی بگی حالا این زیبا نیست. خب یک متر معیاری داری. مسئله در اینه که نه، من هیچ نگرانی ندارم که بسیار خوشحالم در یک من آن چیزی که من میبینم دقیقاً برخلاف نظر حضرت علی اینه که داره نقد هنری از آن در واقع ارزش‌های افزوده فرامتنی از کار هنری داره جدا میشه. عرض کردم در لحظه اون میکسر رو در واقع در توربولانس کار هستیم. بله اگه از دور نگاه کنید آقا چرا با شاملو این کارو میکنین، چرا با ساعدی این کارو میکنین، نه در لحظه توربولانسه. ببینید آن کسانی در مقابل این قضیه، به قول شما اول یک چیزی باید یک نقطه مقابلی وجود بیاره که تعادلی برسیم. مسئلهش اینه آن کسانی در مقابل این نقطه مقابله ایستادن که اتفاقا خودشون ادعا میکنند که به روند تاریخ واقفن. یعنی ما در همون ایده های در واقع دیالکتیک خودشون یه تز داریم، یک آنتی تز داریم، از برهم نهاد اینها یک سنتزی به وجود بیاد. سنتز هم در واقع نمودار رشد دیگه، سنتز دیگه هستن. آره الان مسئله اینه که دوستان در قول آنتی تز وای میستن و میگن نادانی. اگر در یک شرایط نرمالی بره جلو و این به رسمیت شناخته بشه، از برهم نهاد اینها اون سنتزی به وجود میاد که منفردزاده و ساعدی و شاملو اینا ارزش کار هنریشون و تصمیم سیاسی، یعنی کار هنری در قبال جامعهشون درک میشه، ولی آن ارزش‌های فرامتنی که و گرفتن و احتمالاً با این گفتمان از دست بدن، در گفتمان دیگه‌ای به دست بیارن. مسئله اینه که ما در لحظه‌ای هستیم که خودمون هم در رودیم، اون سرعتش رو نمیفهمیم. یکم که از این بیاد بیرون، بنابراین من اصلا نگرانی ندارم و در همین رابطه خیلی آقا میگفتن که آقا در این لحظه مثلا کار کردن در مورد مثلا منفردزاده نگران نیستی، کنم آقا دقیقاً در همین لحظه باید کار کرد اگه بناس کاری بکنیم. یه زاویه دیگه نشون من در این کتاب در واقع دفتر دوم به ویژه، چون گل کار منفردزاده است، لحظه‌ای که هواپیما رو سوار شده که بره اروپا که درس بخونه، 2 روز بعدش با کنفدراسیون آشنا میشه، یک آدم سیاسی قطبی شده در واقع عدالت اجتماعی محور چپ در واقع تو وجود شکل میگیره، یک زندگی بیداری هم داشته، نارسایی‌های جامعه‌اش هم دیده، حالا در واقع آرمانی درش به وجود میاد. لحظه‌ای که برمیگرده ایران دیگه اون آهنگساز نیست،
دیگه هر کاری رو نمیتونه انجام بده، خودش باید انتخاب بده، دیگه با آرمان اجتماعیش باید بسنجه کار کنه. این گل کارشه که شما رضا موتوری، عرضم به حضور شما شبانه، لب‌های یخ بسته و همین توپولی اینا، اون گل کار تو این بر هست. و من سعی کردم به طور مشخص با زبان زیبایی شناسی زیبایی این کارها رو نشون بدم، 2 نسبتش رو با جامعه خودش توضیح بدم و 3 تأثیر فردیت هنرمند رو نشون بدم. کمتر کسی به فردیت هنرمندانه میرسه که در واقع خودش رو در یک جامعه بروز بده، یعنی شناسنامه‌اش با کارنامه‌اش در هم بشه. بسیار مواقع شناسنامه ها و کارنامه ها جداست. دیدی که میگن که واژه درستی میگن ما مرده‌شوریم، نه اصلا نباید اینطوری باشه، یا اصلا بهتر اینطوری نباشه. در مورد آقای منفردزاده کارنامه‌اش اصلا از شناسنامه‌اش جدا نیست، شناسنامه‌اش برآمده از کارنامه‌شه و کارنامه‌اش برآمده از هنرمند. به نظر من باید اینطوری باشه. در این کتاب من سعی کردم این کارها رو انجام بدم و به نظرم شاخص یک هنرمند کامل در واقع اون دوران اسفندیار منفردزاده است که مطالعه کردن زندگیش میتونه برای هنرمند، میتونه برای کسی که نسبت به جامعه خودش حساسه و میبینه و کار رو نه به معنای کار مرده‌شوری، به معنای آفریده ذهنی خودش که در واقع ارزش بکنه انجام میده. به نظر من منفردزاده و مطالعه این کتاب میتونه مفید باشه، میتونه مفید نباشه. نه قطعا میتونه باشه. یه سوالی که دارم، حالا این 2 نفر رو چون روش یعنی کار مفصلی در موردشون انجام دادین، واروژان و منفردزاده، اینکه کار این دوتا چه فرقی میکنه با بقیه توی اون تایم؟ چی شد؟ واروژان و منفردزاده با بقیه یا واروژان با منفردزاده؟ نه، واروژان منفردزاده با بقیه، یعنی این دوتا چون با هم خیلی متفاوتن، میدونم، یعنی اصلا اون که تنظیم کننده است اون کار دیگه، یعنی کمپلت همه کار رو میکنه، ولی میدونی ندید میشه فهمید که یعنی یه فیلمی رو داری میبینی موسیقی چقدر درست روش نشسته، یا اینه یا اونه، توی یه تایمی، توی یه دوره، یا منفردزاده کار کرده یا واروژان. سریعا میتونی تشخیص بدی، یعنی اگر احساسی و خیلی ملودیک احتمالاً کار واروژانه، اگر یه ذره حال به نظر من، حالا شما میتونی تصحیحش کنی قاعدتاً، یه ذره اگر اکسپریمنتال تره توی برخوردش با سازبندی و همه چیز، منفردزاده است. یعنی خیلی سریع میشه تشخیص داد. و اگر هیچ کدوم این 2 حالت نیست، یه نفر سومیه که ما نمیدونیم. مثلا خیلی هم میگم اسمایی که من میدونم، شما تخصصته اسمای بیشتری میدونی، اسمایی که من میدونم خیلی به این 2 نفر نزدیک هم نمیتونم بشن راستش. تو اون دوره بعد انقلاب بعضی از همون آدما میان و کارهایی میکنن، ولی توی اون دوره نزدیک هم به این 2 نفر نمیتونن بشن. میخوایم تفاوتش رو میخوام اینا چی کار دارن میکنن که اونا نمیکنن؟ قطعا کار خوب میکردن. نه یه ذره آخه توی بحث گفتی مثلا تنظیمی که واروژان داره رو، خب میدونی مثلا کسی جز واروژان نمیتونه اصلا تنظیم کنه. در واقع گفته شما ناظر بر قبل از هر چیزی یه مسئله است که این 2 هنرمند به امضا رسیدن. اون مسئلهش اینه به امضای شخصی رسیدن. دقیقاً امضای چیه؟ آره، وقتی در مورد واروژان صحبت می‌کنی امضاش نسبتاً معلومه. دست کم از نظر شنیداری مثلا احتمالاً کسایی نتونن بگم، ولی اون ذهیاری که میشنن اگه یکم دقیق باشه میگه همچنان کار مثلا صادق نوجوکی رو ما میشناسیم. حالا یک به نحوی شماعی‌زاده اگه ساز بادی توی مثلا قرنه یا ساکسیفون اینا باشه میگیم کار آقای شماعی‌زاده است. آره، در واقع به طریق شهودی و تجربی یک دسته‌بندی تو ذهنم قرار میگیره و میگیم پس اینه. خب در مورد واروژان خب این خیلی ملموسه. پس آن چیزی که شما میگیم و میگیم که آقا اگه اینا نباشن بعد کسان دیگر، قطعاً از جانب از مسائل فرمی نیست، چون این 2 تا اصلا جهان متفاوتی دارن، آقای منفردزاده و واروژان. ببینید در مورد موسیقی فیلم خیلی رک بگم، در موسیقی فیلم آقای منفردزاده ساحتی رو بهش دست پیدا کرده که کسی بهش نمیرسه. به نظر من دست کم تا این لحظه کسی بهش نرسید. بابک بیات در جاهای بهش نزدیک شد از نظر هنری. منفردزاده کار موسیقی فیلم رو به واسطه درکی که از مفهوم موسیقی فیلم داره در این کتاب به طور مبسوط من بهش پرداختم. یعنی بازجویی کردم منفردزاده رو، شاید باور نکنید من منفردزاده رو بازجویی کردم تا تمام ذهن منسجم. ببین سامان ذهنیشو خیلی سخت هنرمند بخواد توضیح بده، چون 2 تاش 4 تا نمیشه کرد، 2 تاش 5 تا میشه، بعضی موقع 3 تا میشه. من
بازجویی کردم، این سامانه ذهنیشو مدون آوردم که چطور میبینه قضیه رو. در واقع نظریه بعد سوم رو داره منفردزاده که میگه موسیقی فیلم باید صدای لایه‌های پنهان مانده از دیالوگ و تصویر باشه. این تو فیلماش میتونی ردیابی کنی، من در این کتاب پیگیری کردم. اما در مورد واروژان نه، به این ساحت در موسیقی فیلم نرسیده. واروژان یکم به واسطه که فیلم هایی که در اختیارش قرار گرفت و بهش پیشنهاد شد برای موسیقی فیلم، به غیر از 1 2 تا 3 تا فیلم های با ارزشی نبودن. از منظر فرمی، از نظر زیبایی شناسی نمیشه برای فیلمی که خوب نیست موسیقی فیلم خوب نوشت. اصلا مهم نیست چه آهنگسازی هستی، چون بناس مسئله فرمی یک کل منسجم باید ببینیم دیگه. فیلمی که شخصیت پردازی نداره، اجراش مناسب نیست، موسیقی اصلا آقا مگه در فیلم فارسی ها موسیقی چایکوفسکی روی فیلم فارسی ها نیست؟ مگه بتوون روش نیست؟ خب اون که دیگه بالاترین تراز موسیقی روی فیلم های داغون، خب مثلا خنده داره دیگه، مثلا چایکوفسکی روی چهره مثلا تقی ظهوریه. آره خب پس بنابراین این اصلا شما نگاه کن جواب نمیده دیگه. باید موسیقی مال اون در واقع حجم دیداری و شنیداری باشه، صدایی از خود فیلم باشه. منفردزاده این درک کرده، دیگران خیلی کمتر درک کردن. شاید اگه درک میکردن خیلی از فیلم ها رو نمیپذیرفتن. واسیله که پس کار کارمندی نگاه کردن بهش دیگه. واروژان به واسطه ساحت بسیار بی‌نظیری که در قالب ترانه داشته، بسیار بی‌نظیر هم از اون حرفاست، واروژان به واسطه ساحت یکه‌ای که در ترانه داشته، آن چیزهایی رو که از ترانه وارد سینما کرد و به واسطه توانایی و هنرش در بسط و گسترش تم‌هایی که میساخت، یعنی در واقع تبحرش در آهنگسازی، موسیقی فیلم‌های ساخته که خب اقلن آزاردهنده نیست روی فیلم ها. مثلا ممل آمریکایی، همسفر و امثالهم، باز هم بیشتر اتفاقات برای ترانه است. اما به محضی که یک فیلم خوب گیرش میاد، مثلا کندو گیرش میاد و یک کارگردانی که ایده داره برای موسیقی فیلمش، و ما در کتاب واروژان با سند ثابت کردم که ایده های گله اجرا شده است و درک واروژان از اون بهش میگیم همزبانی دیگه، یک اتفاق درخشان رخ داده. در مورد کارهای دیگه واروژان، مثلا فیلم سپردوشاران فیلم ارزشمندیه، اما میزان موسیقی که روش هست نشون میده آهنگساز در واقع یک استراتژی مشخص نداشته در مورد برخورد با این فیلم. مثلا شما اگه موسیقی فیلم داشاکل رو نگاه تحلیل بکنی، مثلا من این کاری که در این کتاب کردم، من دقیقاً استراتژی منفردزاده رو، تحلیلش از فیلم و استراتژیشو برای ساخت موسیقی فیلم تحلیل کردم. تو بلوچ هست، در همه فیلم‌هاش هست. آره، ولی در مورد مثلا واروژان نیست. مثلا در مورد بابک بیات در سالهای بعد از انقلاب در بعضی فیلم‌ها هست. به طور مطلق شاید وقتی دیگر، مسافران، در مورد عروس به نحوی هست، در مورد جهان پهلوان تختی هست، به نحوی در مرسدس هست. بازم به ارزش فیلم ها ربط داره. آره. آخه نه می‌خواستم ببینم کیمیایی چقدر تاثیر داره این مثلا. نه شاید وقتی دیگر بله، در مرگی از گرد هست. در فیلم های آقای مهرجویی هست، کار ناصر چشم‌آذر به طور مشخص در اجاره نشین ها هست. باز اینجا هم از همون جایی که مهرجویی در واقع تحلیل خودش رو و خواسته خودش رو از حجم کار، از حجم نهایی اون ساختار کلی و فرم نهایی میده و ناصر چشم‌آذر اجرا میکنه. در مورد اجاره نشین ها میشه مثلا موسیقی صحبت کرد، چون وقتی آقای مهرجویی دنبال کسی بوده که تمهای کلاسیک و ملودی‌های موسیقی کلاسیک رو کارتونی اجرا بکنه، ببین درکش از جهان فیلم دیگه، یک اتفاقی مثلا کارتونی شده و یک سینتیسایزری پیدا میکنه و بعد موسیقی شوخ و شنگ ناصر چشم‌آذر دقیقاً میشینه روی این قضیه و اون لحظه سفره انداختن اون 3 تا ساز سنتور آقای مهرجویی، ستار آقای زلفنون و سینتیسایزر آقای چشم‌آذر، ببین چه موسیقی درستی میسازه. درست با زیبا دیگه فرق میکنه. درست موسیقی درست میسازه. مسئله اینه که در مورد موسیقی فیلم با موسیقی خوب برای یک فیلم فرق میکنه. این خیلی مسئله مهمیه. موسیقی فیلم خوب یعنی موسیقی که برای اون فیلم باشه و در اون حجم، در اون ساختار اون فیلم قرار بگیره، صدای از اون فیلم باشه. اما موسیقی خوب برای فیلم میشه همون چایکوفسکی روی تقی ظهوری. بسیاری از آهنگسازان ما این کارو کردن. من با بسیار از این آهنگسازان در واقع بازجویی دوستانه داشتیم، میگه آقا ارکستر بزرگ کار کردن.
خب بنا نبود تو ارکستر بزرگ در مورد این فیلم کار بکنی. مثلا یک عاشقانه مثلا دختر و پسر مثلا فرض کن دبیرستانی، مثلا بنا نیست شما این کارو بکنی. آره شما ارکستر بزرگ باید دکتر ژیواگو داشته باشی مثلا. آره باید برای صلابت داشاکل داشته باشی، برای موشن قیصر داشته باشی. آره ولی مثلا یه عاشقانه یه دختر و پسر جوون احتمالاً یک فلوت و گیتار مثلا بس باشه، ولی اون فکر میکنه اگر موسیقی رو مثلا خوبه بره با ارکستر بزرگ ضبط بکنه، بعد آکوردهاش هم مدام عوض بکنه، هارمونیای پیچیده بنویسه، خوبه. نه آقا بنا نبود اصلا این کارو بکنی. آره اصلا شاید به نحوی فکر میکنه که وقتی ارکستر نیست موسیقی فیلم نیست، موسیقی فیلم باید یک حجمی داشته باشه و یک قدم بریم اونورتر به دلیل اینی که ما بازار موسیقی چون نداریم و تنها بازاری که براش تهیه کننده وجود داره واقعا همینطوره، موسیقی فیلم است که در یک مقیاس گنده خرج کرده. این مقیاس ساخت موسیقی براش اتفاقی نیست و خرجش هم دیگه پیش بینی شده و در روند کنترل پروژه ساخت یک فیلم هم در نظر میگیره. آهنگسازان به واسطه که برای هر کس دوست داره کار مثلا با ارکستر ضبط کنه دیگه، یا آقا فیلمه که فیلمی نیست، ما حداقل بریم کار ارکسترال ضبط بکنیم. این هم برمیگرده به در واقع باز اون میانجی مادی. ما بازار موسیقی نداریم، و در این بازار موسیقی رشد طبیعی نمیتونیم داشته باشیم. الان دارم فکر میکنم، یعنی اینو شنیده بودم قبلا، فکر کنم از خودت شنیده بودم که منفعل‌زاده اون وسط وای میسن بین دیالوگ و تصویر، بین کلام و تصویر. بله بعد سوم. و خب این بین نه در واقع یک بعد دیگه خیلی که واژه مهمه. وقتی میره وسط وای بستی یعنی داری بازی میکنی. نه آن چیزی که در تصویر نیست و آن چیزی که در دیالوگ ها نیومده اون رو با موسیقی حالا بیان بکنه. شما مثلا در داشاکل شما لحظه ای رو داری که برای عرضم به حضور شما مرجان خواستگار میاد. قبلش چیه؟ به مادر مرجان به داشاکل میگه که لطفاً بمونید. خب من یه جای دیگه هم گفتم اینو به آهنگسازان هموطنمون بدیم، اینجا یه موسیقی تعلیق میذارن. چرا بخواد بمونه؟ موسیقی نداره تو کار منفعل‌زاده. چرا؟ چون احتمالاً روزهای متفاوتی بوده که مونده. مادر بهش گفته بوده بمون، مثلا میخوام در مورد باغ صحبت کنیم، در مورد مثلا فلان ملک میخوایم صحبت کنیم. درک از جهان فیلم، مسئله فیلم، پس بعد تازه‌ای وجود نداره. ببین دقت کن، بعد تازه‌ای، بعد پنهانی وجود نداره. یک چند لحظه بعد میگه که برای مرجان خواستگار اومده. من دیگه به تو قول میدم هر آهنگسازی بدی یه موسیقی اینجا میذاره. اینجا موسیقی نداره. برای اینکه یک روزی برای مرجان خواستگار میومد. اون جایی که مادر میگه که بالاخره شما جای پدر اونین، اونجاست که موسیقی یه پاساژ زهی بالا رونده میده، اون تلاطم تلاطم داشاکل رو در واقع عیان میکنه. درک آهنگساز از فیلم، از جهان فیلم، این مسئلهش نیست، این مسئلهشه. حالا چی رو میاره؟ حالا نظر در واقع تکنیکی، اون تمی رو که در لحظات عاشق شدن با عاشقش شده با هارپسیکورد معرفی کرده، اینجا با ارکستر ذهی با یک پاساژ بالا رونده میاره. در واقع همون موضوع رو با یک فرم دیگه بیان میکنه. من شما لحظه ای رو میبینی که اولین توضیح بگم داشاکلو، شما اولین مواجهت با داشاکل با دعوایی که اونجا سر گذر کاکارستان وایساده، اینو دعوا میکنن. تنبک تنهاست، تنبک زورگونه، دعوا پنهانی نداره، غیر از اینه چیزی پنهانی نداره دیگه. میاد همونجا داشاکل کاکا رو شکست میده، میگه من سگ نمیکشم، کادر خالی میشه. داشاکل وسط کادر توی نور، ناگهان اون موسیقی قطع میشه، با کورلانگله یه تم معرفی میشه. اونجا یه تم، چون ساز هم ساز ویژه‌ای هست، خلوت هم هست، ارکستر نیست، این تم میمونه. داشاکل همینجوری سرش پایینه، تو تنهایی اینو درک میکنی. یه مؤلفه داشاکل رو با یه تم معرفی میکنه. میاد اتفاق بعدی که میفته در لحظه گورستانه. داشاکل میاد مرجان قش میکنه، اون تم تنهایی اینجا با یه حالت پرنیانی با فلوت و کلانگره معرفی میشه. لحظه ای که داشاکل روبنده رو میزنه بالا،
با همون از جنس تنهایی با همون کلانگره یه تم تازه معرفی میشه. لحظه ای که آبو میپاشه این با یک ساز باز گوشگیر دیگه، هارپسیکورد، صدای تیزی داره، دنگ، صدای پونز، صدای فلز رو فلزه. با اون این یعنی یک وجهه دیگه ای که از اون تنهایی در میاد، اما یک بعد دیگه ای به شخصیت داشاکل میده، عاشق میشه، اینو بهش میده، با این بازی میکنه. این تم عاشق شدن رو پس ما 2 تا تم از 2 تا وجه، در واقع 3 تا وجه زندگی داشاکل رو داریم. تنبک زورخونه وجه اماشدیش، کلانگره با یک تم وجه تنهاییش، وجه عشقش هم حالا میاد. حالا شما همه این فیلم رو نگاه کن، درگیری ایناست، زندگی داشاکل هم درگیری ایناست، تنهایی و عشق و اون وجه حماسی بیرونیش. داشاکل از توی میخونه میاد، میشینه روی کنار شبه، دستمال مرجان از اون شالش در میاره. اون تم عشق با ارکستر زهی زده میشه، اون تم عشق به یاد مرجان افتاده. خب میخواد وجه هنوز به اون فلاکت وسطای فیلم نرسیده، میخواد صلابت خودشو داشته باشه، بلند میشه، تنبک زورخونه میاد، زیر ارکستر زهی داره اونو میزنه. این دوتا تداخل پیدا میکنن در هم بافت موسیقی عوض میشه، هم ما یک وجهه دوباره الان در این لحظه داشاکل دارد وجه حماسیشو میخواد حفظ بکند و میاد برای ما. خود فیلمم در واقع اینو نمیبینیم ولی داریم اینو میشنویم، پس اینو درک میکنیم. میاد میره تو خونه، میره تنهایی، میره اون جایی که توتیه هست و اینجور برنامه، میرسیم اون تم کلانگله، تنهای داشاکل. در واقع ما برمیگردیم به تنهاییش و این تم مدام درگیری این من اسم این فصل رو گذاشتم، کلمه رو اگه یادم نیست، جدال هارپسیکورد و کلانگله و تنبک زورخونه. تمام فیلم اینه با این تمها و اینجور موارد. شما فیلم رو نگاه بکن، یک مهندسی شده من تاکید میکنم بی‌نظیر. من الان امضای منفرد زاده رو فهمیدم. خب نه امضاشو من چیزی نگفتم. نه یعنی فهمیدم این که امضا که نه، این که چه جوری کار میکنه رو فهمیدم. خب جذابه، یعنی میتونی دونه دونه فیلم ها رو هم بررسی کنیم. من یک چیزی میخوام بگم، امضای منفرزه در اینه که کارهاش قابل تحلیله. ببخشید. آره نه آره زبان بقیه خیلیشون نداره. بله خیلی مهم. واروژانم تا حدودی متوجه شدم، یعنی حالا چون اون کتابو کاملا خوندم و چیزام برام واضح تره. و اینکه حالا میخوام ببینم تحلیلم اول مرحله رو بگم که درسته یا نه. اینکه واروژان وقتی به کلام، به ترانه میرسه بهتر عمل میکنه توی فیلم ها، جز کندو واقعا استثنایی. نه موسیقی فیلم با بی کلام کاری ندارم. در موسیقی فیلم نمیگم بهتر کار میکنه، آن تبحر، مهارت و هنرمندانی، در واقع قدرت آفرینشی که در ترانه داره رو میاره در فیلم ها و با اون فیلم هایی که نسبتاً ارزش هنری ویژه‌ای ندارن، به دست کم از نظر زیبایی ترانه‌هاشو هدیه میده و از همون تم‌ها استفاده میکنه، به واسطه باز توانایی که در بست و گسترش و کار آهنگسازی داره از همون تم‌ها استفاده میکنه. اما فیلم‌ها اصلا بیشتر از این دیگه جا نمیده که حالا ببینیم واروژان چه کار میتواند بکند یا نکند. مسئله اینه. ولی منفرد زاده، ببخشید من اینجا بگم، مثلا آرامش در حضور دیگران فیلمیه که جا میده، اما آقای فرهد بد کار کرده، فیلمو خراب کرده. ببینید صادق کرده فیلمیه که جا میده اما خراب شده. 8مین روز هفته فیلمیه که راه میده، آقای لوریس چاکناواریان کاری نکرده براش. آره و ولی مثلا فیلم هایی که در مورد این واروژان داریم صحبت میکنیم، خود فیلم ها اصلا راهی نمیده که حالا بخوایم ببینیم که آیا واروژان مثلا یک فیلمی که مثلا در مورد کندو که جا میداده، واروژان موسیقی خوبی ساخته. صبح روز 4 فیلم جا میداده، واروژان موسیقی خوبی نساخته، خرابش هم نکرده. آره اینطوریه. ببین الان میخوام این تحلیلم اینجوری تره که اینجوری ترم. من یه چیزی هم گفتم، من گفتم بسیار کم نذاشتم. کندو داره میاد همه چیز انگار داره میاد که به اون ترانه نهایی برسه، یعنی اون دیگه میشه هسته مرکزی برای من فیلم. نه یعنی خیلی داره هی من کار میکنه، ولی توی مثلا گوزن‌ها این اتفاق نمیافته که یعنی موزیک داره یعنی بنا نیست. تو فیلم متفاوتن.
آره نه میگم حالا گوزن‌ها یه مورد، تو هر کار منفردزاده همه چیز به سمت اینکه چیزی با کلام بهش افزوده بشه در نهایت یا در اولش یه جایی به اون نمیرسه، یه کار دیگه ای داره میکنه. ببین مقوله استفاده منفردزاده از ترانه رو تو این کتاب توضیح داده. ببین دوباره برگردیم به بعد سوم. موسیقی فیلم میسازیم برای آن چیزها و چیزها بگیم مؤلفه ها و مواردی که در دیالوگ و در تصویر نیست اما فیلم پتانسیلش رو داره. سعی میکنه با موسیقی اینو پردازش بکنه. خب اون بعد سوم رو نشون بده. حالا در لحظه‌ای که داره بعد سوم رو نشون میده با موسیقی، خب خود موسیقی هم به واسطه ابستر بودن تا یک جایی میتونه بده. اگر ترازی باشد که لازم باشه شفافتر بگه، ببین ابسترترین اتفاق هنری موسیقیه، انتزاع مطلقه، آداجیو در سول مینور، سول ماژور، آره انتزاع محض، حتی عنوان هم دیگه نداره. حالا تو مثلا یک عنوان هم اگه برای یک فیلم یک موسیقی بشنوی، کاروان، یک کاروان میاد تو ذهنت. خب حالا وقتی که میاد روی فیلم قرار میگیره به واسطه تصویری که داره یک چیزی میده که همونی که میگی داشاکل داره روایت میکنه، نه به واسطه که روی تصویره داره هماهنگ میاد. حالا موقعی که داری یک صدای پنهانی رو پیدا کردی با موسیقی، میخوای بدی موسیقی تا یک جا میتونه یک ذهنیتی رو منتقل بکنه، یک حسی رو منتقل بکنه. اگر لازم باشد فراتر از اون بگه، باز میره سراغ یک عنصر عینی‌تر به نام کلام. حالا دیگه کلام شاعرانه برای ترانه است. یعنی اون بعد سوم اگه لازم باشه بتونه با خود موسیقی بیاد، ترانه نمیسازه، ترانه نمیذاره. اگر لازم باشه فراتر از اون بعد سوم رو تشریح بکنه، میره ترانه استفاده میکنه. رضا موتوری توضیحش اینه و اضافه کردن من اینه بیشتر، اینکه فیلم یک بعدی داره، بعد اعتراض طبقاتیه. یک فاعل فردی حرکت میکنه از طبقه فروده است میاد به سمت فراده است. خب تمام رویای فیلم فارسی هم هست، تمام آن اتفاقی که آقا طبقات هم با هم مثلا یک جامعه رو داشته باشن هست. خب این طرف یک نگاه طبقاتیه دیگه، یک دیدگاه گفتمان روز نگاه طبقاتیه. فیلم داره میگه که نه، امکان آشتی نیست، جدال طبقاتی رو داره اصلا میگه دیگه. آره در واقع یه صدای پنهانی هست که شما زمختی و ارزم شما این موارد رو میبینی، یک صدای فارغ از فیلم. حالا این اعتراضه و این تنها بودنه و این تک افتادگی رو بخواد نشون بده، با موسیقی نمیشه، کلام میاد، صدای بی صدا، مثل یه کوپولن، یه مرد بود، یه مرد در شب بی تپش میافتاد این طرف اون طرف بشنوه و موارد دیگه. در گوزها به طور مشخص این قضیه هست که من اگه بخوام واقعا توضیح بدم یک حجمی میشه. در مورد گوزنها خود استفاده از اون متل و خود فرمی که برای اون در واقع آهنگ ساخته و نوع بیانش و لحنش، اون لحنیه که برای کل فیلم هست، یک لحنیه که همه توش قربانیان، یک مرثیه است. واسه پریزنگره یک مرثیه است به طور مشخص، یک مرثیه. یاد داره یک کسی از دور میبینه که چه فضایی که قدرت توش قربانی، سید قربانی، اصغر هروئین فروش قربانی، چون فیلم اینه. فیلم اگه نگاه کنی همه توش قربانیان. آره ما عملا آدم بدی یک چیز با اون اصغر صابخونه هم ما یک جا همزاد پنداری میکنیم، میگه من که جز این چیزی ندارم. اون لالایی که برای همه چی هسته، یک تأسفی برای این شرایط در چشم انداز هست رو میبینی. اما یک سال بعد وقتی میاد گنجشکک هشیمشی رو واسه فرهاد ضبط میکنه، ببین ساختار همون ساختاره، اوورتور گنجشکک هشیمشی، ملودی هم همونه، پس میشه ساختار دیگه. یعنی پلهای موسیقایی، ملودی، کلام همونه. خواننده تغییر میکنه و ارکستراسیون متفاوت میشه. اینجا یک حالت لالایی یا تأسف خوردگی بود، اونجا دقیقاً در نقطه ببین هنر رو ببین، من اینجاست که میگم هنرمند. ببین اینجا دقیقاً یک گنجشککیه که انگار میاد میشینه، یک انسان آگاهی به نام فرهاد که فرهاد در واقع آهنگساز هنرمند اینجا صاحب پیام دیگه. گنجشکک اصلا شما نگاه کنی هارپ و اون فلوت میگه گنجشکک اشی مشی، فلوت جوابشو میده دقیقا، نگاه که بله بفرمایید مثلا چی امری بود. مثلا این گفتگوه انسان آگاه و خواننده فعلا بگیم با گنجشکک از طریق همین فلوت و فرهاد
شکل میگیره. یه هارپ هست که انگار اومده نشسته، قشنگ شما این هارپ رو، این نشستن رو میبینی. میاد فرهاد، باز بگیم شاعر، هنرمند، صاحب پیام، باهاش صحبت میکنه، کی میخوره و کی میگیره فراش باشی، کی میکشه قصاب باشی، کی میپزه آشپز باشی، کی میخوره حاکم، در واقع حکیم باشی، حاکم باشی که شده حکیم، حکیم باشی که دوباره این تکرار میشه. شما آخر ترانه رو گوش بدی، این فلوت یک فیگور ریتمیکی رو میزنه که انگار داره این پرواز میکنه و موسیقی فید میشه و میره. انگار این گنجشک این پیام این انسان آگاه رو گرفت، حرکت کرد، رفت و آگاه شد. یعنی گنجشک اول و این گنجشک آخر یه پیامی رو گرفته که آقا یکی میگیره ولی یکی دیگه داره میخوره، یکی دیگه داره استثمار مثلا میکنه. دقیقاً اجرای گنجشک اشیمشی در سال 55 با اجرای گنجشک اشیمشی در سال 53 ساختار یکیه، دستمایه ها یکیه، ملودی یکیه، کلام یکیه، با تغییر صدای خواننده و با تغییر لحن و ارکستراسیون 2 تا نقطه مقابل هم میسازه. اونم منطبق با گفتمان سیاسی روز که چرخ کوچک باید چرخهای پیام آگاهی رو بده و در واقع منتقل بکنه پیام آگاهی رو و باز اون بره بعدی برسه تا به اون چرخ بزرگه را بیفته. گفتمان انقلابی مثلا رژی دبره. قراره که تو ایران هم چریک‌های فدای خلق مثلا اینو داشتن دیگه. مثلا مسعود احمدزاده اصلا همینه تزش دیگه. چریک فدایی اصلا تزش اینه. اصلا چریک تزش اینه که ما باید بریم یک چیزی رو منتقل بکنیم تا انقلاب نهایی. تئوری چرخ کوچک چرخ بزرگ دیگه. ولی عرضم به حضور شما میبینی که با یک دستمایه ثابت 2 تا میسازه. این اتفاق برای جمعه هم میفته. یک جمعه با سوت در زمستون 1149 همزمان با سیاهکل ساخته میشه، یک حالت زمزمه داره با سوت و گیتار خلوت، دقیقاً متناسب با اون آغاز یک جنبش چریکی مخفی. همین جمعه رو در شهریور 1357 ضبط میکنه، با ساختار یکیه، ملودی یکیه، کلام یکیه، با یک فرم دیگه که انگار اون زمزمه حالا تبدیل به یه خروشی شده، حالا گروه کور میگه جمعه ها. بعد مثلا فرهاد مثلا نوع اجراش از اینجا تا اینجا فرق میکنه. اونجا سوت جواب میده، اینجا کور جواب میده، اینجا همراهی هارپسیکورد داری، اینجا سنگ میخوره با هم دیگه. ببین هنرمند فرمالیست فرم رو میشناسه که چگونه از دستمایه ها باید استفاده کنه تا یک فرم هنری بسازه. ما در جای دیگه ترانه من سراغ ندارم همچین کارایی. نداریم واقعا. اینا قبط پرنگی، یعنی چیزه آموزنده است برای آن کسی که بخواد کار خلاقانه رو آموزش ببینه. خب تا 57 میایم. بعدش واقعا کیه جز ناصر چشم‌آذر برای موسیقی فیلم؟ برای موسیقی فیلم اتفاق، ببین ما قبل از انقلاب موسیقی فیلم اتفاقات خوبی، حالا به غیر از در واقع کارهای منفردزاده، چند کار واروجان برای کندو، فرض کن که چند تا کار دیگه هم، مثلا کار آقای میرزاده برای درشکچی، من دوست دارم اون کارو. اونا کارهای خوبیه. الان تو ذهنم نیست که بقیه کارا رو بخوام، چون الان نرفتم به اون سمت که بخوام کار. مثلا کار کاکو آقای حنانه خوبه، کار پلش خیلی بده، مثلا کار قلندرش فاجعه است مثلا. آخه ببین من یه ذره سوالم هم اصلاح کنم. ما قبل انقلاب حداقل یک موسیقی فیلم داریم، یک ترانه فیلم داریم، یعنی ترانه‌ای داریم که توی فیلم حضور پیدا میکنه و به اون واسطه بعضی وقتا ترانه فیلم رو میکشه بالا، بعضی وقتا برعکس. الان به اینش کاری ندارم که برای فیلم ساخته شده نشده یا چقدر خوبه یا نه. مثلا کارهای گوگوش، مثلا کارهای یعنی همسفر و یا کارهایی که با فرزان دلجو کار کردن و اینا. بعد انقلاب خب این که حذف میشه، یعنی ما تا سالها ترانه به اون شکل روی فیلم نداریم. میمونه خود موسیقی فیلمه که ناصر چشم‌آذر هست، بابک بیات هست با یه فاصله‌ای، خیلی هستن، آقای شهبازیان هست، آقای لاچینی هست. ببین اینا رو نگاه میکنی توی یک سال مثلا هر کدوم 6 7 تا کار کردن، چون آهنگساز فیلم نداشتیم، فیلم‌ها زیاد بودن، آهنگساز فیلم نداشتیم. ببین من اینجا پرانتز باز کنم، یک اتفاقی که میفته قبل از انقلاب، شما بیشتر فیلم‌ها از موسیقی انتخابی کار میکردن و به قول تو با یه ترانه سرتای کار رو اصطلاحاً هم میآوردن. ترانه اصلا برای بیرون ساخته میشده. مثلا اجازه بده مثلا یک دیالوگ انتزاعی، ابی جان ترانه جدید نداریم، ما یک فیلم داریم مثلا استفاده کنیم، بعد یکی مثلا ترانه شب زخمی مثلا روی فیلمیه که نه داره داستان چیزی نداره. خیلی از اینا داریم. فیلم کمدی هستن، ناگهان اون وسط یه مثلا مرد ناآرام، بعد یه مثلا ترانه ستار مثلا
هست روش، ترانه زخم. یک ترانه یک جزوی ساختار. چطور قبل از قیصر ترانه لبخونی جزوی از ساختار فیلم بوده، انگار حالا ترانه که روی فیلمم بیادم هست. اون قسمتی که گفتی باعث موفقیت فیلم میشه، نه خود فیلم ها جلوه داشته دیگه، جلوه بازی گوگوش مثلا داشته. خیلی فیلم ها خیلی فیلم ها نه دیگه، میدونی مثلا جلوه هم به فیلم ها نداده. دو تا جهان موازی بودن، این از این استفاده میکرد، یه چیزی شده بوده، بازاری شده بوده دیگه. خب ترانه رو چی ببین، ترانه مثلا چی داریم بیایم بذاریم. مثلا شما فیلم امشب امشب اشکی میریزد، امشب اشکی میریزد دیگه، نه امشب اشکی میریزد فرامرز غریبیان بازی میکنه. مثلا یک باری که اون اول تیترش میاد ترانه گوش هم هست، آدم خیلی حقیره بازیش. آره ولی آخه میدونی مثلا از اون ور ولی نمیشه همسفر گوش همسفر بله همسفر برای این فیلم ساخته شده. فیلم من بحثم اینجا بود که نمیتونیم بگیم فیلم رو بلند کرده، نه ولی یه کاری کرده، جلوه‌ای داده. بله و متقابلا اون دیگه، یعنی باز نمیتونی همسفر گوش بدی تصویر بهروز وثوقی نداشته باشی، در صورتی که ربطی به اون موزیک نداره. خب چه بسا بسیار اون ترانه رو شنیدن و اون فیلمو ندیده بودن، ترانه گوگوش بودن، اگه یه بار ببینن کار میکنه ببینن دیگه تمومه. بله ببینن. آره در واقع مسئله اینه که گرهی ندارن با هم دیگه که بگیم، یعنی ترانه به طور مثلا در تمام این سالها که این ترانه ها کار کرده، خیلی هم فیلم به همسفر رو ندیده بودن. ترانه ها به واسطه گوگوش، جایگاه گوگوش و به واسطه جایگاه هنری که خودشون دارن، زیبایی که خودشون دارن، کار خودشون انجام دادن. مثلا چند نفر چه درصدی مثلا ترانه شام آخر رو تا چند سال قبل میدونستن که مال فیلمی از ساخته مثلا خود شهریار قنبری، ولی ترانه داشت کار میکرد. آره بنابراین مسئله اینه که خود این ترانه ها به صورت مجرد ترانه های مناسبی بودن. بله مثلا جنگل دارگوش، یعنی فیلم جنگل چی واقعا جنگل از فریاد تا ترور. آره یار دبستانی من اون واقعا تازه مثلا حجم زیاد تمام این سالها شنیده شد، ولی تازه متوجه شدن که مال یک فیلمیه به نام از فریاد تا ترور. خب همین. حالا میخوام بگم که بعد انقلاب یهو این آپشن گرفته میشه که یه همچین چیزی هست در موسیقی، یه ذره راحت ترش میکرده به نظر من تو انجام دادن. یک عنصر تزیینی جالب بوده دیگه، عنصر ساختاری بوده. ببین یک پرده ها رو میشکونده، یه تنفسی میداده و یا اینو ازش میگیری و خب اینجا اون آهنگساز، حتی یا آهنگساز فیلم نیست، مجبوره که خودش رو تطبیق بده با این شرایط دیگه و برای فیلم فقط یک موزیکی بسازه، یک موسیقی بسازه که گاهی جواب داده گاهی جواب نداده. ولی میخوام ببینم حالا تو این فضا کیا سربلند بیرون اومدن. سربلند یکم در مورد ترانه، اصلش اینه که بازار ترانه دیگه نه. ترانه ممنوع نبود. ما هم اوایل در واقع سالهای اول دهه 60 ما مثلا منصور تهرانی به واسطه‌ای که خودش اهل ترانه بود و کلام ترانه رو پردازش میکرد و ملودی هم میساخت، تو هر فیلمی که خودش هم کارگردانم شده بود ترانه رو داره. از فریاد تا ترور که یار دبستانی رو بگیر تا مرگ شب و عرضم به حضور شما زخمه و اینا ترانه رو داره. حالا ترانه ها دیگه مثلا شهری نیست، مثلا گروه کور مثلا یه چیزی میخونن، مرداد کاظمی و جمشید جم و اینا میخوندن، یا شما مثلا پایزان آقای مثلا شعبازیان کار ترانه کرده. آره ترانه بنابراین چون بازار ترانه نیست، این چیز در دسترسی هم نیست دیگه براش بخوان انجام بدن. بله میرن سراغ موسیقی. مسئله اینه که اینجا یک اتفاقی میفته که یک به اصطلاح آیین‌نامه میاد که آقا موسیقی انتخابی کنسل. برای فیلماتون باید موسیقی بسازید، موسیقی باید ساخته بشه. این شماره یک. شماره دو، بازارهای دیگه موسیقی هم تعطیله دیگه. معمولا آهنگسازان ما ترانه کار میکنن دیگه، ترانه کار میکردن. آره اونم که تعطیله. یه موسیقی کودک، یه موسیقی فیلمه. از این طرف هم یک آیین‌نامه اومده که باید موسیقی اصطلاحاً اورجینال بسازی. حالا بگذاریم که کارهای هست که موسیقی انتخابی هم، مثلا فیلم بایکوت یک سالادی از موسیقی‌های مختلفه. این آهنگسازا میان در واقع کار فیلم رو باید انجام بدن دیگه، کارشون بلد نیستن. از یک طرف هم خود فیلم ها اینقدر ضعیفه که معمولاً موسیقی یه سوهانی روش میکشه دیگه. مثلا من یکی از مباحثی که با آقای چشم‌آذر در کتاب بارانش داشتم، گفتم آقا شما برای حجم زیادی فیلم بد موسیقی ساختی، کاریش هم نمیشه کرد. مثلا فیلم شناسایی که مال محمدرضا اعلامی،
یه موسیقی الکترونیکی داره که احتمالاً اگه مستقل بشنویم یا فضای جالبی داره. فیلم بعدی اصلا تعقیب و گریز داره، بعد اصلا موسیقی دیگه روش سواره. یعنی مثلا شما فکر کن انگار که سطح تصویر اینجاست، موسیقی داره بنهور رو اجرا میکنه. از دور که نگاه میکنی بابا این چه کاریه، ولی برای آن مخاطبی که این فیلم رو میرفته میدیده و در تصویرم اجرای خاصی نیفتاده، اقلا این موسیقی بگیم چیزش میکرده دیگه، احساساتیش میکرده. حالا اون احساسی که هست، مثلا برای همینه که مثلا این فیلم مثل گلهای داوودی ناگهان میبینی موسیقی چنان سانتیمانتالش میکنه. فیلم های مثلا آقای انتظامی با ابراهیم حاتمی کیا از کرخ تارا نوع موارد آنچنان سانتیمانتالش میکنه که اصلا موسیقی معروف میشه. گلهای داوودی هم هست. بنابراین یک حجم فیلم کارگردان کارنابلد به علاوه آهنگسازی که برای فیلم کار نمیکنه و در واقع تخصص این کار نداره. اگه تخصص موسیقی فیلم خوب شناس و ساز بود، موسیقی فیلم خوب ساز اگر بود، اصلا چرا اون فیلم رو قبول نمیکرد. اما از یک طرف غم نانه، هیچ بحثی نیست، از یک طرف هم نمیشه، از یک طرف هم اون فیلم ها دیگه اصلا لازم داره، بازاری هم نیست. بنابراین اینها با هم جوینت شدن. من آقای قاسم عابدین میگفت در استودیو صبا، در واقع مدیر استودیو صبا و مهندس صدای اونجا، ما مثلا یه موسیقی ما ضبط می‌کردیم، بود آقای حتما مال بنهوره. تو بعد مثلا تو جشنواره می‌رفتیم یک فیلم مثلا جنگیه برای آهنگساز می‌خواسته کار خودشو بکنه دیگه، ارکستر می‌آورده ضبط می‌کرده. روی چه فیلمی، روی چه بستری؟ برای من نه، فیلم موسیقی فیلم خوب باید فیلم خوب باشه. پس من اگر بنا باشه به شما پیشنهادی بدم، باید دنبال فیلم‌های خوب بگردم و ببینم از این فیلم‌های خوب چه کدومش موسیقی فیلم خوبه. اینجا بیشتر نام بابک بیات میاد بعد از انقلاب. برای من سرآمد شاید وقتی دیگره. کاری که بابک بیات در شاید وقتی دیگر با موسیقی میکنه، صدای پنهانی از اون فیلم رو میده و به صورت هنرمندانه‌ای میده. یعنی از یک طرف درک موسیقی فیلمش بالاست، از یک طرف در واقع توانایی آفرینشش برای آن درکی کرده، چون امکان داره شما درک هم داشته باشی نتونی بسازی. آره بابک این دوتا رو داره. در مسافران بسیار خوبه، ناصر چشم‌آذر در اجاره نشین ها خیلی خوبه، در هامون بسیار خوبه، اما همش اینا تک و توکه. به دلیل اینکه فیلم ها باز فیلم خوبی نیست. فیلم خوبی که موسیقی خرابش کرده باشه داشتیم، ولی الان واقعا در ذهنم نیست. مثلا دارم میگم اسم ببرم، مثلا دندان مار یکیشه، موسیقی خیلی میتونست بهتر باشه. گروهبان حتما یکیشه. گروهبان نمونهشه. فیلم پتانسیلی از اینه که صدای پنهان بیاد، اما کارگردان هم موسیقی شناسه و جا میده، توانای آفرینش کمه. گیتی حالا دیگه تنهاست، گیتی قبلش با ناصر چشم‌آذر برای سرب مثلا کارگر، اینجا تنهاست، خودش باید اون قضیه گفتم توانای آفرینش هم مهمه، نمیتونه یه تم درارارارا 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 اینه. آهنگساز قابلیت بست و گسترش اینو نداره، مدام اینو تکرار یک حالت عصبی به فیلم میده، چون آهنگساز توانایی اینی که گسترش بده این کارو نداره. اون مسئله که عرض کردم خدمت شما. در مورد شاید وقتی دیگر یه روایتی از آقای بیضایی هست که روی رافکاتی که آقای بیات میاد میبینه و اون موزیک، اون تیکه سیاه‌وسفید تهران قدیمه رو که میسازه، بعد دیگه یعنی میخواسته کوتاه کنه ولی میگه موزیکی که میاره بیات اینقدر عجیبه که نمیتونم کوتاهش کنم، یعنی کاری نمیتونم با موسیقی لحظه گرفته. بعد در دوره آنالوگ شما خیلی حرفه، در دوره‌ای که دو تا اتفاقه، شما اون دوره‌ای که اینا کار میکردن، این بزرگان کار میکردن، اینا نیست، این عزیزان این بزرگان کار میکردن، دو تا اتفاق بوده. یکم شما فیلمو بر رو موویلا میدید، یعنی یه زمانبندی میکردید میرفته. دو، شما در خونه باید یه چیزی میساختی، در دفترت در استودیوت میساختی، فقط در ذهنت میشنی تا موقعی که ساز نیاد این اجرا بکنه، یه چیزی در ذهن و نوت دیگه. حالا این رو میسازی، بعد میبری رو فیلم میذاری، حالا بعد اون فیلمایی که با هم مچه. من ارجاع میدم شما رو یک سکانس از فیلم نفرین، همین تهران قدیم، فیلم شاید وقتی دیگر، شما لحظه گیری‌ها رو ببین. حالت فیلم نفرین یک جایی هست که فخری خوربش تو باغه و بهروز وثوقی خونه رو تموم کرده، میاد با دست اشاره میکنه که برو خونه رو ببین. شما بازی 1 دقیقه 2 دقیقه، موسیقی لحظه به لحظه با سرعت
دویدن فخری خوربش تمپوش تغییر میکنه، انباشتی از حسهای ملودیک در هم مدام تغییر میکنه و در اون لحظه‌ای که درست فخری خوربش میرسه به اون جلوی خونه، موسیقی بافتش تغییر میکنه و یعنی شما یک تایمی گرفتی و از اینجا به بعد باید تمپو رو کار کنی، در واقع روی میزانها تمپو گذاری بکنی که تغییر بکنه، فیگورهای ریتمیک رو بنویسی، همه اینا بدون هیچ. نمیتونی موسیقی تو بشنوی، نه تصویری داره که بخوای اصطلاحاً استاد کارت بکنی، مثل برنامه میگن ریسمونش بکنی. آره هیچ چیزی نداری. شاید وقت دیگر هم مثلا تهران قدیمش هم یا اون صحنه که سقوط میکنه و همین ترتیبه. چیز واقعا جالبه. الان شما خب فیلمو که به طور مشخص نرم افزار است که تایم میندازه، ضمن اینکه شما موسیقی تو روی دموها قشنگ پیاده میکنی، مدلشو میشنوی. یعنی اصلا عملا میشه گفت دیگه موسیقیشو در خونه میسازی، چون تصویر رو که تایمشو داری لحظه به لحظه و دموی کارت هم که داری، حالا فقط لازمه بری استودیو ضبطش کنی. یعنی یه فیلم از منظر موسیقیه. شاید وقتی دیگره. داشاکل مهندسی بسیار پیچیده‌ای داره به نظر من که من سعی کردم توضیح بدم. فیلم‌های منفرزاده اصولا خوبه، ولی باز فیلم‌های منفرزاده داشاکل از انتخاب خودم غزل، چون یک حسی هم نسبت به خود موسیقی دارم، در واقع من یک انتخاب شخصی هم دخالت میکنه، برای در همین هیتا میگرده. من چیز مثلا منفرزاده توش هست. بله منفرزاده نه به واسطه علاقه من. ببین مسئله اینه، علاقه من به منفرزاده به واسطه آفرینش‌های هنریشه. مثلا من کاراکتر مثلا آقای منفرزاده خب یک چیزی داریم، در واقع یک رابطه قلبی نسبت، اقلا من نسبت به ایشون دارم، حالا خوشحال میشم ایشون هم یک مهری دارن نسبت به بنده، ولی به واسطه آفرینش هاست که من منفرزاده رو جایگاه براش قائلم، به واسطه کارنامه و شناسنامه‌شه که علاقه دارم. یعنی اینطوری نبوده که یک نفر رو دوست داشته باشم میگم حالا برم براش مثلا موسیقی‌هاش هم خوبه، نه برعکس بوده. آره دم شما گرم، خیلی خیلی گفتگوی جالبی شد. خواهش می‌کنم. خیلی امیدوارم که باز دوباره به بهانه‌ای بتونیم با هم گفتگویی داشته باشیم مفصل تر از این که خیلی ممنون الان داشتیم. متشکرم. چون با من خیلی خوش گذشت. همچنین من خیلی کتابم اینو می‌خوایم بگین که کتاب جلد سوم و چهارمش که جلد سوم باید هر وقت تموم بشه، چون اصلا زمان نمیشه داد. الان فاصله جلد 1 و 2 خب یه سالی برای مجوزش طول کشید. اون بهار 1401 اومد، اینم آخر 1403 میشه، از یه 3 سال میشه دیگه. یعنی 3 سال دیگه بیشتر از این بشه، چون ما یه دوره‌ای هم بود که زن زندگی آزادی اصلا نمیتونستیم بنویسیم. آره و تاریخ جلومون داشت شکل میگرفت، حوصله برگشت به گذشته نبود. نباید بیشتر از این باشه. امیدوارم که پس خیلی زودتر بتونیم داشته باشیم. منم امیدوارم. خیلی ممنونم، احترام لطف کردین.